خب بینندگان عزیز، با سلام به شما. سوربی هستم از تلویزیون مردم. اسم این برنامه از سوربی با مردم از آمریکا به شما تقدیم میشه و امیدوارم مورد پسند قرار بگیره. اجازه بدین این اینفورمیشن یا اطلاعات رو هم براتون روشن کنم. فعلا که کسی نیست، یعنی دوستانی که قرار مهمان ما باشن همین 6 و 5 و 4 و 3 و 2 کافیه. شماره تلفن رو بهتون میگه، شماره تکس رو میگه، روز رو میگه به ایرانی، روز رو میگه به انگلیسی. بذارید عوض کنم، به انگلیسی هم میشه 19 امروز، نه 19 بهمن، 19 ببخشید 20 فوریه. چرا رفت؟ عجب، اون رفت. یک لحظه این رو روشن کنیم. 20 فوریه، بله 20 فوریه 2019 برابر با اول اسفند ماه 1397. بهمن هم رفت و شما ما را آزاد نکردین از دست این آخوندهای جانی و روانی و دیوانه. خب این هم از این. ببینیم آقا فرخ هم روی برنامه هست یا نه، و دیگه اون سفر رو نمیبینم. اما براتون بگم امروز چه اتفاقی افتاد. اولا از صبح زود در ویرجینیا بارش برف یا ریزش برف، بارش رو برای بارون استفاده میکنن، ریزش رو برای برف. ریزش برف شروع شد، بعد میگن حالا تبدیل میشه به یخ و اینها، بعد میگن تا فردا بارون میزنه آب میشه میره. ولی توی این هول و هوش ما امروز قرار بود که، یا قرار هست هنوزم، که با آقای حسن اجلالی که بعضی از شماها ایشون رو میشناسید و ایشون سالها در تلویزیون مردم برنامه داشت، مصاحبه ای داشته باشیم به خاطر 40مین سالگرد انقلاب آخوندها و به ایشون بگیم آقا همه یکی یکی برگشتن، شما چرا وایسادی؟ بهش گفتم که ساعت 2:30 بیا و خلاصه ایشون هم قبول کرد و ما داشتیم وسایل رو آماده میکردیم، یه دفعه دیدیم این مانیتور اصلی ما خاموش شد. اتفاقا داشتم یه ویدیویی برای آقای ایران شهرام ایران بومی حاضر میکردم، دیدم خاموش شد. گفتیم لابد این دکمه فشار دادیم، چیزی جابجا کردیم. ما هم یک کمی مریضیم، داره کار میکنه، هی میام عوض دوگز میکنیم. مثلا اون روز ما راجع به چراغ و نور گفتیم، البته خب بد نشد، یه دوستی تماس گرفت و گفت آقا من چندین سال این مشکل رو با صفحه سبز داشتم و شما وقتی این رو گفتی حل شد. چراغ رو که خاموش میکنم اونجا درست میشه، همون نور کافیه. البته اگه برنامه خوبی داشته باشیم مثل وید بلستر، به غیر از آتوکی به شما اجازه میده که خودتونم تنظیم کنید و بمانه. این دوستان وقتی مشکلشون حل میشه، بابا طرف میره اول نظر میکنه. امامزاده ها از ما زرنگترن، اول از مردم نظرشون رو میگیرن، بعدم معلوم نیست که نظرشون رو ادا کنن یا نه. ولی اگه ادا کردن او چه قوقایی میشه، طرف بره میکشه، آش درست میکنه، قیمه سر چی میگن، قیمه خورش قیمه بادنجون به مردم میده. ولی تلویزیون مردم همه میگن آقا خیلی ممنون، مشکل ها داشتم سالها، خوب شد شما حلش کردی. ما میگیم حالا الو، منتظر جمله بعدی هستیم. حالا که مشکل ما رو حل کردی، تلویزیون مردم رو حمایت بکنیم. نه خیر، هیچ خبری نیست. خلاصه بعد از برنامه امروز ما سیستم رو 1-2 ساعت بعد خاموش کنیم، ببینیم ویدیو کارتمون سوخته یا مانیتورمون سوخته یا بکاپ بدریمون سوخته، باتری پشتیبانی با باتری زپاس. چون این مانیتور اصلی ما از اون باتری میگیره، باتری سوخته باشه 168 دلاره، مانیتور سوخته باشه نزدیک 200 دلاره. الان ارزون شده این مانیتورهای HDMI و اون یکی دیگه چیه، اینها ارزون شده، قبلا نقل 300 400 دلار بود. و جالبه این دوتا مانیتور رو پسر من به من گیفت داد، کادو داد،
و گفت بابا این چیه، هر یه مانیتور یه آشغالی فلان اینا، این دوتا رو تو باکس نو به ما داد و ما هم گذاشتیم استفاده کردیم. باورتون نمیشه، من پریروز گفتم خب من که همش دارم از این مانیتور استفاده میکنم، شب روز 24 ساعته و فقط موقع برنامه ها اینو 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 روشن میکنم، بهتر اینها رو هم سویچ کنم. تنبلیم اومد، گفتم حالا اگه اینو عوض کنم باید سی میشه توی اون باتری عوض کنم فلان، اینا نکردم. فکر کنم این مانیتوره حرف منو شنیده بود و گفت حالا که عمل نکردی به وعده و وعید خودت یا قول خودت، من هم میسوزم. آقای ایران با امید داشت با ما صحبت میکرد، گفت آقای سوربی ماشاءالله خودش سخنوره، ولی گفت که خوشم میاد تو یه جوری به اصطلاح برنامه رو میچرخونی که آدم دوست داره برنامه رو نگاه کنه و اگرم کاری داره میخواد بره نمیتونه. توی کار تلویزیون و سیاسی و اینها به این میگن مومنتوم. مومنتوم تو فیزیک فکر کنم میشه شتاب، ولی توی این کارا اون حالتیه که شما به اصطلاح بیننده یا شنونده رو جلب میکنی، جذب میکنی. ناگفته نماند، حالا شاید این یه صدای تقی هم بده، یه چراغ هم ما گذاشتیم اینجا که یه کم هم اینجوری باشیم، ولی روشنش که کردیم دیدیم بابا خیلی تو چشممونه، ما که خودمون بد اخلاق هستیم. ایرانی ها دنیا که میاد تو پیشونیشون چروکه، بچه دنیا که میاد بله همه بچه های دنیا گریه میکنن، ولی بعد که گریهشون تموم میشه دیگه چروک تو پیشونیشون نیست. نوزاد ایرانی چروک تو پیشونیشه، یعنی عصبانیه، ناراحته. حالا ما چراغ خاموش کنیم که یه حالا یه دوست دیگه زنگ میزنه میگه آقا چقدر خوب شد این چراغ رو گذاشتید. فیلم جادجودی رو نگاه کنید، یه چراغ اون پشت میز گذاشته. کنسرت که میرید نگاه کنید، یه سری چراغ روی سن، ما میگیم سن رو نمیدونم از کجا آوردیم، شاید اروپا شاید فرانسوی، استیج اینجا میگن یا صحنه، یه سری چراغ رو به طرف اون ولی پایینه که شما از بالا که اینو نور میندازن روش سایه نندازه، از بالا نور میندازن، از پایین هم باید شما نور بندازی که این نور رو به اصطلاح درست کنه و زیر، چون اگه اینجوری نباشه شما وقتی نور میندازی رو سرش، طرف سایه سرش مثل ریش اینجا نور سیاه میندازه. متاسفانه تو خیلی از تلویزیون‌های ایرانی من دیدم این مسئله نور و صدا و اینها رو رعایت نمی‌کنن. ما به همین نقلی بودنمون و به قول شاه الله یا تلویزیون دوزاری سعی می‌کنیم این چیزای تکنیکالی رو یا تکنیکلی رو رعایت کنیم. و به یکیشون گفتم که شما قبول دارید که این تلویزیون دوزاریه؟ نوشت بله. گفتم شما میتونی به من بگی بین این همه تلویزیون دوتومنی چرا میای این تلویزیون دوزاری رو نگاه میکنی؟ دومشو گذاشت لای پاشو در رفت. در هر صورت این تلویزیون دوزاری رو آقای سعید سکویی را انداخته بود که اونم دیوانه بود در نوع خود بسیار جالب و نمیدونم کجا هست و چه کار میکنه. فکر کنم خانمش بالاخره نصیحتش کرد، گفت آقا بیا برو به کار زندگیت برس، تو همین آفیس ما اگه وایسی زمین جارو کنی، چایی درست کنی، پول بیشتری در میاری و تو نمیخواد بشی رهبر. البته خانمش هم یه مدتی اسیر این گفت و شنودهای چیز شده بود. بذارید ما ببینیم این دوستان ما میتونن، حالا اینجایی که برنامه داریم کجا هستیم؟ خدایا اینقدر صفحه باز کردم که نمیدونم کجا هستم، نمیدونم چه میکنم. خب هستن دوستان و خوشحالم که هستید. من یکم نگران بودم شاید به دلیل این کمبود یه مانیتور اینا رو، حالا مجبور شدم دو سه تا پروگرام رو هم روشن کنم نشه. ما هم که کانسپت یا پایه و اساس و طرز کار کامپیوتر بلد نیستیم، نمیفهمیم. بعضی وقتا این ویندو رو میاریم رو اون ویندو، اسم برنامه ویندو اصلا از اینجا شروع شد، به جایی که شما هی خاموش کنی بری یه جای دیگه. آقای بیلگیت گفت من برای شما ویندو باز میکنم، نه اون ویندوی گوگوش که گفت ما دو تا پنجره هستیم. درست هم بود، هر کی فکر کنم قنبری اون شعر رو نوشته بود، گفت دو تا پنجره هستیم تو یک خونه تو یک چی، ولی به هم اینقدر دوریم به هم نمیرسیم. و بگو کاش که این دیوار خراب شه من و تو به هم برسیم. گوگوش خانم دیوار خراب شد، شما رسیدی به محبوبت؟ ما
ماشاءالله تا حالا چند تا محبوب داشتی که ای خدا چی بگم، حرف بزنی. گفت دیگه اون شاملو گفت اگر نگم مغز استخوانم میسوزه، اگر بگم زبانم میسوزه. اینم از این. من این دوستان رو همینجور این کلیک ماوس مان که داریم به اصطلاح کلیک میکنیم تا دوستان اینوایت بشن یا دعوت بشن. خیلی خوشحالم که آقای دکتر جلیل بهارم با ما هستن. مدت ها بود از ایشون بیخبر بودیم، روی فیسبوک میدیدم گاهی وقتی نوشته های مینویسن. آقای دکتر جلیل بهارم یکی از برنامه گذاران تلویزیون بود که خیلی هم شور و حال داشت. البته بعضی وقت هم دیگه شور و حالش زیادتر از حد معمول بود و کنترل برنامه از دستشون خارج میشد. یکی از اون ماجراها ماجرای مصاحبه غلام حسین مصباح و آقای بهار بود. نمیدونه آقای بهار جایی این مصاحبه توی یوتیوب و اینها هست یا نیست، و امروز نظرتون راجع به اون مصاحبه چیه؟ آیا هنوزم به نظر شما باید پرچم مخالفین رو پرت کرد، یا اینکه میتونیم با صبر و متانت و حوصله و تأمل و تحمل به حرفای اونها گوش کنیم، هر قد هم که بعض نظر ما منطقی نباشه. ممنونم از خانم تنازی که این اسم شماست، زری تناز تنازی. من اینایی که مثلا اسمش هست جعفر جعفری، امید امیدوار، حسین حسینی، میگم این بابا مامانش اسم دیگه ای بلد نبودن که مثلا اسمش بزنن حسین محمدی، یا فامیلش اگه حسینه محمد حسینی اینا. در صورت این زری تناز تنازی از همون دوستانی هستند که گفتن که ایشون چون ایرانی هست و مفتخور هست حمایت نمیکنه. حالا اگه یه وقت یه جای پولی پیدا کردی و اینا حمایت کن، چون امروز واقعا این مانیتوره که سوخته، یادم افتاد که این سیستم ما هم داره کار میکنه، ولی باید بعضی وقتا قبل از این که توی روزی که بهش کار داری، یعنی مثل روز برف و بارونی، یا مثلا تو جاده شب ماشینت شما رو بذاره، باید به فکر بنزین باشی، به فکر تایرش باشی، به فکر مرتب کردن و منظم کردن و اینها باشی. و ما بد نیست که یک کامپیوتر جدید بگیریم اگر کسی مایل هست. این بنده خدا آسعید تالا دو سه تا کامپیوتر و اینها برای ما فرستاده، و اون کامپیوترها چیزاییه که به اصطلاح کارهای جنبی انجام میدیم. ولی این کامپیوتر ها به به، پس دیگه خیلی کارت خراب شد. میگی نه اسم من نیست. خب اسمت که قلابیه، حمایت هم که نمی کنی. خب بگو مسلمونم و کافی. گفت که اون آقای کلیمیه بچهش آمد بست، گفت کجا بودی؟ گفت رفته بودم میخونه. گفت خب عرق که میخوری، این کاری که میکنی، این کاری که میکنی، این کارم که میکنی، خب بگو مسلمونم و کافی. در هر صورت ایشون میگه نه اسم من نیست. دوستان من نمیدونم شماها چرا از اسم خودتون، بابا تو ایران میگفتید مرد سالاریه، شماها که اروپا هستید تو ایران میگفتن چی؟ عیال فلانی، یعنی خانمها از خودشون وجود نداشتن. مادر حسین، یعنی حالا شانس آورده آقای میتونسته بچه درست کنه، یه بچه ای درست کرده به نام حسین، این زن ایرانی حالا شده مامان حسین، مادر حسین. اون موقع هم شانس آورده ترشیده نشده، یه نفر باهاش ازدواج کرده، شده مثلا خانم سرهنگ فلانی، شده خانم صدفان فلانی، یا شده خانم معلم فلانی. حالا که آزاد هستید بیاین با افتخار اسمتون رو درست بنویسید. تو رو خدا اگه اسمتون هم خواستین بنویسین، مثل این دوستان ننویسید مه فاصله ری. من نمیدونم این چه مرضی بود تو ایرانی ها راه افتاد. مثلا شهناز مینسه شه، حالا شهناز میشه جدا جدا گفت، شه ناز. میگم بابا این آمریکایی خارجی فکر میکنه این اسم و فامیل شما، چرا این کارو میکنید؟ عشان بنویسید شهناز، فامیلتون هم بنویسید. و میگه که بس که من بد هستم، بد بد بد، حسنی بده، بد بد. این ضیا بابا حیفش بود انقلاب نکرد، والا با این شعرهای بزرگ با معنی که خونده بود.
حسنی شپش لای پاشه، نمیدونم شپش تو جیبشه، رفت من کافه دید چراغا آفه، بعد اومد آمریکا. اینا دوره شاه بودن ها، اینا تحصیل کرده های دوره شاه بودن. رفتم من کافه دیدم چراغا همه آفه. حالا چرا ایشون تو آقا جری و اینا که بوده شرکت نفت دو کلمه انگلیسی یاد گرفته بوده، باید این دو کلمه انگلیسی رو حتما به من و شما بچپونه. رفتم من کافه دیدم چراغا آفه، بعدم حسنی بده، بعد دست کردم تو جیبم به جای پول شپشا من جیبم بود. ای خدا، وقت اومدن آمریکا توی دانشگاه خمینی اینا یه شبه همه شدن سیاست مدار آزادی خواب. چی؟ و یکی دیگه میگه این دوستمون خانمه میگه من 16,000 تا 12,000 تا براندازن ها. آقای سوربی فکر نکن از اینایی که شما داری روی فیسبوک مال ما براندازن. گفتیم خب ببینیم چه میشه. فرو تو چرا دو سه تا چیز داری به اصطلاح فیسبوک؟ نمیشه که دو نفر به یک اسم باشن، فرخ سپهرار. خود من یه زمانی 12 تا صفحه داشتم، برای که 5,000 تا بسته شد و اولی شروع شد رفتیم دومی سوم. خانم بهیه جیلانی 4 تا داره و اینا. بعد یاد گرفتیم که نه بابا، میشه یه دونه بذاری و بری بالای 5,000 تا بیان، که دیگه به هر کدومشون گفتیم ما اینجا هستیم یا نیومدن. اینها اینجا حتی اسم آقای فتایان رو من میبینم هست، بذارید اینم پاک کنم. کلیر، بله. خب ساعت 2:30 با آقای حسن اجلالی کارشناس ارشد از همین فیرفاکس تماس میگیریم. ایشون از ما هم به ترامپ نزدیکتره و بهتون گفتم کسی بود که دعا میکرد آرزوش این بود که ترامپ بشه رئیس جمهور. من بهش گفتم آقا من یه شناخت دیگه ای از شما دارم، چجوری شما میخواید ترامپ؟ گفت نه سوربی، تو نمیدونی، بذار این ترامپ بیاد تا مردم دنیا واقعیت آمریکا رو بفهمن و اینقدر سر و دست نشکنن، خودشون رو به خطر نندازن که بیان اینجا. ببینید چه کثافتی زده. باز دیروز گندش بالا اومد که این مردکه داره دخالت میکنه در قوه قضاییه. یکی از افتخارهای آمریکا این بود که میگفتن دین یا مذهب از حکومت جداست، که ما آمدیم دیدیم نه خیر همچین چیزی نیست، تا دستشون نگذاری رو کتاب قسم نخوری و دومت نکنی بالا هیچ کار راد نمیدن. این یک، پس دین اینا از حکومتشون جدا نیست. دیگری این بود که میگفت این سه قوه، قوه مقننه، قضایی، اجرایی، در کار هم دخالت نمی کنن و مستقل هستن. ترامپ آمد دیدین نه خیر همچین چیزی نیست، زنگ میزنه این مال قوه اجرایی، زنگ میزنه به اون قوه مجریه یا قضایی، DOJ Department of Justice، میگه که تو میتونی دادستان اونجا رو عوض کنی، دادستانی که با ما خوب هست بفرسی، چون میدونه که در کار ایالتی اونجا نمیتونه بره افراد رو ببخشه و اگر تو دادگاه های ایالتی به اصطلاح محکوم بشه خودش و خانوادش که شانسش 99% هست کارش خرابه. اینجا اینم دخالت میکنه. این آقای چیز اجلالی گفت که بذار نشون بدیم به دنیا که این کیه. و اما شما هم مثل خونه ما اینجوری کارتون، هر وقت هوا بیشتر بیرون سرد میشه به جایی که یه لباس بپوشین درجه ترموستات رو به فارسی چی میشه بگیم؟ بله، درجه بخاریتون رو میبرید بالا. این کار بسیار اشتباهی است، فشار مضاعف میارید به سیستم و اینجوری خبر ندارید از بیرون چه خبره. در صورت که اگر روی 68 نگهش دارین، فکر کنم میگن زمستون 68، تابستون کولراتون رو روی 78، بخاری 68 و بدن عادت میکنه. خلاصه من اینجوری هم اگه هوا سرد باشه یه کت میپوشم، جوراب میپوشم اینها، ولی نه دیگه، وقتی نوه داری جورابش در میاد، پای برهنه میدوه، میگم سردت میشه، چیزا رو میزنن بالا. چون
هک شده بودم. خب حالا که هک نشدی، حالا که دوتاش اینجا هستی، خب با یکیش بیا، اونی که عکس خودت هست با اون ریش زیبا و اینها بهتر از این یکیه. این یکی چیه؟ هندونه است. اون روش پرچم گذاشتی، اینو من ندیده بودم، اون روز دیدم و امروز دیدم. اینم از این ماجرا. و اما این ماجرای کثافتکاری های ترامپ یکی پس از دیگری ادامه داره. دوستانی که به خاطر مخالفت و دشمنی با آخوندا به ترامپ و اسرائیل آویزون شدید، آیا حاضرید به عربستان هم آویزون بشید؟ بفرمایید. عربستان میخوان بهش 12 تا نیروگاه اتمی بدن که به احتمال زیاد چون باعث و بانی این معامله ترامپ هست و این بن سلمان دیوونه، این نیروگاه اتمی شل هست، پوشش هست، میخوان اسلحه اتمی بدن و بدون اینکه با مجلس بره چیز کنه. شما ماجرای این بیچاره شاه آدم دلش میسوزه. شاه میدونید که نیروگاه اتمی رو گویا میخواست از آمریکا بگیره، با وستینگ هاوس معامله کردن اینها. بعد اینها گفتن آقا شما میدلیستی ها خیلی آدم نیستین، ما بهتون به اصطلاح این ماشین رو میدیم ولی سوختشو باید بیا اینجا بزنی یا ما برات بفرستیم. اونم گفت نه، ما خودمون میخوایم اینا کنیم. آمریکا زد زیر معامله. اگه کسی میدونه دست در کار بوده، این دوستون آقای نیساری گویا این کارا رو انجام میداده، نمیدونم در کار زیمنس بوده یا در کار نیروگاه اتمی. در اصل اگه کسی میدونه بیاد توضیح بده این ماجرای. یکی دیگه هم زوباهن بود که باز زمان رضا شاه است که شروع شده بوده، نداده بودن اینا. خلاصه این آمریکا و کشورهای دیگه دست به ندادنشون خوبه، ما ایرانی های بیچاره دست به دادنمون خوبه. بدتر از ما شاهامون بودن که گفت مادرش خان کرم بود، بداد از پس و پیش. ببینید از دادن رودخانه، از دادن بحرین، از دادن نمیدونم اون یکی دیگه فتلی شاه بوده، فتوله بوده، کی بوده، به این و اون چه کارها کردن. واقعا اینا اگر زنده بودن الان باید بیا محاکمه بشن. این آخوندا هم باید یکی یکی بیان محاکمه بشن. الان ماجرای گوشت گرونی، دوباره دلار رفته بالا، گروه روحانی با گروه خمینی دیگه جنگ علنی، یعنی دعوای داخلی. بعد اینا هر دو مسلح هستن. وقتی دعوای داخلی باشه بعدش ممکنه جنگ داخلی پیش بیاد. در هر صورت اگر خدایی هست خدا به خیر کنه. دوستان من امروز ممکنه روی فیسبوک نتونم بخونم، چون رو همین جایی که فیسبوک رو با شما میبینم باید نوشته های خودم رو بیارم یا ایمیل ها و اینها بذارم. از این بابت ازتون عذر میخوام. ولی دوستی نوشته ترانه پنجره از اردلان سرفراز است. آخه من اینا رو هم درست نمیشناسم حقیقتش، که یکیش مثلا موزیسینه، یکی شاعره. بعد ما اصلا داریم یکی شاعره، یکی ترانه سران، یکی موزیسینه. این فرخ هم یک چند تا قدم برداشت که برنامه ای را بندازه ولی نتونست. برنامه ها کیفیتش خوب نبود، فکر کنم میخواست با همون آیپاد و تلفن و اینا این کار رو انجام بده. یه دو روز من نگاه کردم دیدم خیلی سه، مثلا تلفنش از اون بالا تقی میافتاد پایین و اینا، یا مثلا بلند میشد بره چای بیاره پاش گیر میکرد تو سیم. ناراحت نباشه، آقای پرویز کاردان گفت که این شجره چون مهندس برق بوده توی ایران، میگه که توی میگه توی تلویزیونم همش سیما رو این ور اونور رد میکنه، بعد به جای چسب یا چسب برق به جای داکتیپ چسب برق میزنه. داکتیپ آخه رسمه، خیلی جالبه این داکتیپ، اسمش داکتیپه، تنها جایی که ازش استفاده نمیکنن برای داک. به جای داکتیپ که یه چسب پهنی هست میزنن اون جایی که سیم رو زمینه که مردم پاشون نگیره پشت این سیم، میگفت همش از چسبای برق استفاده میکنه. چسب برق هم
شما رو سیم و روی سیم پشت جلد سیم که بزنی میچسبه، ولی رو زمین سیمانی و استدیو اینا که نمیچسبه. میگو آقا ما همش نزدیک با سر بریم تو این دوربین توی اون دوربین. شاید هم یکی از دلایلی که این چپ و راست برنامه گذاران اون تلویزیون میمیرن، آقای سهراب اخوان، آقای مسعود صدر و اینا، این بیچاره پاشون پشت سیم گیر کرده و با سر میخورن به در و دیوار، یا به یادتونه طرف رفت ملاقات دوستش گفتن فعلا خوابه، گفت اوکی وایستاد و همینجور نگاهش میکرد و اینا، طرف بیدار شد هی شروع کرد اینجوری اینجوری، گفت آقا چی شده؟ گفتن حالت خوبه؟ میتونی حرف بزنی؟ اینجوری اینجوری کرد، گفت خب چی بگو حرف بزن، دست زد تو سینه این طرف، گفت برو عقب، پاتو گذاشتی لوله اکسیژن من. حالا این ماجرای سیم تلویزیون پارس هم اینه. خب ما امروز خیلی نگران شده بودیم به خاطر این مانیتور و اینها، ولی بالاخره جنگی عوض کردیم، یک کم کشیدیم همه رو اومدیم اینجا. ما اینجا از 4 تا مانیتور استفاده میکنیم، یکیش اسکایپ رو داشته باشیم مهمونمون، یکیش وید بلستر رو داشته باشیم، یکیش اون برنامه انکودر که ضبط میکنه مال ویندو برای مردم تیوی دات کام استفاده میکنیم داشته باشیم، و یکیش هم که خودمون ازش استفاده میکنیم به عنوان حالا تلپرامتر، ولی تلپرامتر ما خیلی هم تله نیست، تله یعنی یکم دور باید باشه، ولی مثل تلگرام، تلفن و اینجوریه. My radio is مانی شما، من و شما، مان و شما. بعد نوشتی نشتی من و شما، آخه ببین نمیگیره. شما وقتی میذاری من و تو، میای ادای اونا رو در میاری میذاری من و شما، این نمیگیره. سعی کن یه اسم خودتی بذاری، بذار رادیو فرخ، تلویزیون فرخ، و نمیدونم، در هر صورت من نظرم اینه، آره من و شما میدونم، حالا یا من و شما یا من و اونها یا من و تو، ولی چیزایی که قبلا دیگران گذاشتن، طرف تا بزنه من و تو بیشتر میاد. شما داری برای اونها مارکتینگ میکنی، چون که گوگل اونی که بیشتر پول بهش میده تبلیغ میکنه اونو میاره بالا. من و تویی که به اینا پول میده که برنامه هاشو بوست کنن، بوست میدونید چیه؟ بهتون نشون بدم. یه دوستی گفت آقا شما یه دفعه اسم یه تلویزیونی بردی، من رفتم اونو نگاه کردم، چجوریه ویدیوهای شما به 1000 تام نمیرسه، ولی اینا 6000 تا 9000 تا فلان اینها دارن. گفتم بیا آقا، آفتاب آمد دلیل آفتاب، بیا نگاه کن ببین چی میگه. مال ما هم به همون میگه اگه خواستی بهت میدیم ویدیو تو نمیدونم 30000 تا فلان، ولی نگاه کنید دوست، ما تا ویدیومونو میذاریم روی اون وقتا یوتیوب هم همین بود، ببین تا ویدیومونو میذاریم روی یوتیوب و لینکش رو میاریم میذاریم اینجا، ببینید مینیسته که when you finish boosting your post HTTP مردم این یوتیوب مال آدرس اونه for $30، یعنی $30 بده. حالا ببینید میگه $30 بده ویدیوی شما it can be میتونه دیده بشه به وسیله 28000 تا آدم. حالا اون 9000 تا 10000 تا که شما دیدی دوست عزیز، معلوم نیست اونا ایرانی هست، افغانی هست، گرجستانی هست، تاجیک هست، تا اینجاش خوبه، فارسیمون هم دیگر یکم میفهمی، یا مثلا مال اتیوپیه، یا مال زامبیا هست، یا نمیدونم مال نیوزلنده، فیسبوکی کاری نداره که، اینا رو میفرسه همینجوری، اونم نگاه میکنه میبینه بله 24000 تا بیننده داره. اینی که شما این بچه های جوون نمیدونم امید نادان و فخرآور اینا عشق و علاقه شونه و پول میدن، ما دیگه از این بیشتر نداریم. حقیقتش دیگه میدونی خیلی هم دادن رو بذارید اونا بدن، ما فقط بگیریم. در هر صورت این ماجرای تعداد و نمبر اینها، بذارید ببینیم چی شد. ساعت 2:25 است، 5 دقیقه دیگه من شما رو میبرم به دیدن حضرت آیت الله حسن اجلالی، و بهش گفتم که آقا وقتی میای اینجا امروز بعد از این مدت ها نیومدی، سوال های سختی میشه، و شما فرض کن که نشستی روی صندلی داغ،
گفت خب این روز گرم صندلی داغ بدم نیست، ولی من اشهدم رو میخونم و میام. راستی چرا کسی که میخواد بمیره، کسی که میخواد سقوط کنه، اشهد ان لا اله الا الله و محمد رسول الله و علی ان ولی الله رو میخونه؟ چرا؟ کسی میدونه؟ آخه تو که داری میمیری شهادت میدی که این یه خدا هست و خدایی هم به غیر از این نیست، از کجا میدونی؟ اونی که بغل دستت نشستی که به یه خدای دیگه باور داره، اون یکی عقب دری که به گاو باور داره، اون یکی که نمیدونم به سنگ باور داره، اون یکی باور داره خدا رفت یواشکی مریم خانم رو چیز کرد. این آقای زمانیان عکسای کشیده بود، بعد نوشته بود مریم فلان، نوشتم ای بابا تا حالا مریم مقدس بود، حالا مریم مزخرف شده. دیروز آخرین قسمت چیزامون رو داشتیم از اون خونه قدیمی می آوردم اینجا، یک نواری دیدم که آقای فیلابی به من داده و این نوار رو آقای اسماعیل وفا یغمایی در مدح سازمان مجاهدین و در مدح رجوی و مریم سراییده یا سراییده، هر کدومش که به نفتونه. گفتم اینو بیارم بعد ضبط کنم براتون پخش کنم که ببینید چه افرادی بودن اینها. با صد رحمت به ما که از روز اول همینیم که هستیم. همه میگن آقا شما هنوز همین برنامه ها رو داری؟ میگم آقا ما همون آقایی که بودیم هستیم. هر کسی میبینی تو این مملکت یه پخی شد، ولی ما همون آقایی که بودیم هستیم. میگه به نظر من ترس از مرگ است که این گونه به خدا وصل میشه. آخه اگه خدایی هم باشه، خدای باید بهش میگه تو یه عمر رفتی خوردی و گشتی و دزدیدی و خوردی و بردی، حالا که میخوای بمیری یادت افتاده که من فقط یه خدا هستم؟ نمیدونم، ولی از لحاظ ترس و اینا که بله درست موقعی که میترسم، ولی از این مسخره تر اونی که من شهادت میدم حضرت محمد، اون روزم آقای مینویی برنامه گذاشت جالب بود، شهادت میدم که حضرت محمد پیغمبر خداست. خب مرد حسابی تو از کجا شهادت میدی؟ کجا بودی؟ چرا دروغ میگی؟ یا از اون بدتر من شهادت میدم که حضرت علی، امام علی ولی خداست. یادتونه وقتا تو مدرسه میگو برو ولی تو بیار، یعنی بزرگتر تو بیار، قیم تو بیار، سرپرست تو بیار. خب حالا دیگه حضرت علی شده قیم خدا؟ عجب خدای ضعیفیه، عجب خدای بدبختیه، کارمون خراب. اینم از این. و اما ببینم که اینجا براتون چی گذاشتم، اینا رو برای بعد از برنامه گذاشتم. امروز ساعت 3 بعد از ظهر برنامه گفتار عقل بشر رو داریم و جمعه خانم دکتر بهیه جیلانی رو داریم از پاریس و آقای لادن رو داریم از فلوریدا، همین آمریکای خودمون، تا این دوستان درباره هر موضوعی که دوست دارن صحبت کنن و ما سعی میکنیم نظر دوستان دیگر هم در تلویزیون مردم به اصطلاح انتشار بدیم، رواج بدیم، تا اینجوری نباشه خودگویه و خودخنده. این سربی عجب مرد هنرمند. ببینیم که آقای اجلالی حاضره این روز برف و بارون و وای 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 آقا چه خبر؟ آها این آقای اجلالی فکر کنم داره ویدیو میدیو نگاه میکنه، میخواد خودش حاضر کنه برای برنامه. آقای اجلالی تمام برنامه ها رو خاموش کن که اینترنتت قوی بشه و تصویرت هم به ما بده. ما هنوز تصویر نداریم، فقط اینجا HE داریم، نوشته هی حسن اجلالی و منتظر تصویر شما هستیم. آه. حالا اومد؟ هنوز چیزی اینجا نیومده. اجازه بدید من اجازه بفرمایید. بله. ببین اون بالا چرخ دنده هست ها. بله. رو اون شما کلیپ که این بالاست. آره. یا الله این چرخ دنده. همه برنامه ها با چرخ و دنده هست. ویندو فلوت آدیو اند ویدیو سنتر. نه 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 اجازه بدید من بهتون بگم، شما یکی یکی عمل کنید. اون چرخه آره، اون چرخ دنده رو که بزنید یا این ور سمت چپ سه تا خط باید باشه فکر کنم. من سه تا خط رو می‌بینم. آره روی یکی از اینا، آره روی یکی از اینا که می‌زنید بهتون میگه
ویدیو و آدیو رو ست کنین. اون وقت بهش باید بگی چه دوربینی، شما اونجا دو تا دوربین داری یا یه دونه فقط؟ یه دونه دوربین هست. خب اگه یه دونه است که این باید باهوش باشه بفهمه، چرا نمیفهمه؟ ستینگ، ببین شما باید بری یه جایی توی ستینگ، بعد توی ستینگ مینویسه آدیو اند ویدیو، وقت توی اونجا که میری بهش میگی که من چه ویدیویی میخوام چه آدیویی میخوام. یه مدتی چیز نکردی، تنبل شدی یا آقای اجلالی؟ نه تنها اون، اگر اجازه بدید به من 30 ثانیه شما ردیفش کن به من زنگ بزن. باشه، من ردیف میشم زنگ میزنم. باشه عزیزم، باشه. این آقای اجلالی دوستان با وجودی که 80 و خورده ای سن داره، اتفاقا برای 80 سالگیش هم ما رو دعوت کرده بود، ولی با آدرس عوضی چیز فرستاده بود. ماشاءالله تو کارهای تکنیکی و اینها خوبه. دلیلش هم اینه، گفتمتون با وجودی که ایشون مهندس مکانیک بوده بعد رفته تو کارهای ساختمونی، ولی اولین کسایی هست که اولین کامپیوتر رو بردن ایران و ایشون از سال 1960 یعنی 40 سال، الانم 19 سال، 1960 تا 2000 40 سال، 2019 19 سال، ایشون 59 60 سال آمریکاست. چند سالی آمد ایران، دوباره برگشت آمریکا، ولی با همه اینها میگه آقا جمهوری اسلامی خوبه و بهش به اصطلاح استقلال داده به ایران و اینها. میگیم بابا اینجوری نیست. حالا ببینیم که ایشون نظرش چیه. دوستان شما هم اگر نظری دارید میتونید در برنامه ها شرکت کنید. خیلی ممنونم از اون دوست همشهری و همکلاسی داداش ما که دیروز و پیروز و اینا دو تا مسیج گذاشتن و جالبه دو تا مسیج هم از قبل من دارم که اگه اشتباه نکنم تو یکی از اونا شما گفته بودید آدرس منو میخواین. اگه آدرس رو میخواین یا باید ایمیل بفرستید من آدرس رو بفرستم، یا باید شماره تلفنی که میتونم تکست کنم بفرستید، یا شماره تلفنی که میتونم پیام بفرستیم فلان اینها. در هر صورت میگه روی کامرا باید کلیک کرد. آره من الان مثلا روی کامرا کلیک میکنم خاموشش میکنم، ولی شما به غیر از اینکه روی کامرا باید کلیک کنی آن ان آف، قبلش باید سیستم اسکایپ بدون کدوم کامرا، مخصوصا اگه شما لپتاپ داشته باشی توشیبا مثلا، اون کامرای توشیبا رو میخونه، بعد آمده باشی یه دونه لاجیتک زده باشی از بیرون بهش، این دوتا میشه گیج میشه. اونم مثل منه، سلام منم آمدم، خیلی خوش آمدی، اون آهنگ رو بخون، من آمده ام، آه آه من آمده ام. چه مکافاتی بود، چه شعرهایی بود، یه سریشون شعرهای بند تنبونی بود، یه سری شعرهای خوب و معنیدار بود. هستید آقای اجلالی؟ اگه هستی هنوز هم ما تصویری نداریم. نه. ببینیم حالا چی میشه. بله آقای اجلالی، بله. خب شما که میخواستی کروماکی بذاری به من میگفتی که من اینجا این ماجرای کروماکی رو من برای دوستان بگم. اتفاقا داشتم الان قبلش میگفتم که این آقای اجلالی با وجود که ماشاءالله از ما مسنتره، ولی چیز میکنه، کار میکنه، زحمت میکشه، خودش رو آپ تو دیت میکنه، مثلا با این تلفن اسمارت فون از من فستر و بهتر چیز میکنه. حالا که ایشون این استودیو رو داره، بذارید منم یه حالی بهش بدم، یه دونه به اصطلاح استودیوی، میدونید که آقا برای ما شایع کردن که این استودیوهای گوناگون رو جمهوری اسلامی برای شما ساخته، گفتیم خب تا کور شود هر آن که نتواند دید، و بذارید ما یه استودیو برای شما بسازیم و تصویر شما رو بدیم به اون استودیو، ببینیم چی میشه. یه دونه از این استودیوهای خوب برای آقای اجلالی بذاریم. این خب بدم نیست، حالا رفت سیاه شد یک لحظه. من فکر کردم شما خودت اون سیستم چیز رو میاری، یه سیستم خیلی قشنگی راه انداخته بودید با کمک پسرتون، برنامه هاتون من توی اون میدیدم، خیلی جالب بود و عالی. خب بد نشد آقا، خیلی هم خوب شد. پشت سر شما حساب کتاب و کامپیوتر گذاشتم،
حتما شما میدونید که کامپیوتر فقط صفر و یک داره. حالا چجوری اینا با دو تا عدد این همه دانش دارن، ما با این همه دانش هنوز اندر خم یک کوچه ایم. دوستان عزیز اجازه بدید من ببرم شما رو با آقای حسن اجلالی آشنا کنم. اگر ایشون رو نمیشناسید، اگر قبلا برنامه هاشون رو دیدید که ایشون رو میشناسید، من میکروفون رو در اختیار ایشون میذارم تا با شما دوستان سلام علیک و احوال پرسی بعد از چند مدت انجام بدهند. بعد میایم بهشون گفتم سوالای امروز سخته، صندلی اینجا گرمه. ایشون هم گفت روز برفی صندلی گرم اشکالی نداره، اشهدشون رو میخونن و میان. آقای اجلالی سلام، خوش آمدید. این شما و این هم بینندگان و شنوندگان تلویزیون مردم، بفرمایید. این روزا خیلی جاها هستیم، ما روی فیسبوک هستیم، روی یه برنامه تلفنی هستیم، روی مردم تیوی دات کام هستیم، روی یوتیوب به صورت زنده هستیم. خود شما هم دیدید که امکانات زیادتری الان هست. در هر صورت بگید و مواظب گفتنتون باشید که همین جوری که ممکنه دوستان زیادی پیدا کنید، دشمنا هم احیانا زیادتر میشن. بفرمایید، با شما هستیم. و سلام مخصوص به شما آقای سربی، برادر عزیز من، و بقیه شنوندگان و بینندگان محترم. و من خیلی خوشحال هستم که باز دوباره یک موقعیتی داده شده که میتونم خدمت شما برسم. و من همیشه میگم بیایید با هم دنیای بهتری بسازیم. بعدم میگم این حرف گفتنش ساده است ولی انجامش خیلی مشکله، پس بنابراین از خودم شروع میکنم، قدم اول خودم برمیدارم. قدم اولم ممکنه 10 سانتیمتری باشه، 1 سانتیمتر باشه، ولی خب بالاخره یه حرکتی میکنم. منتظر نیستم که بگم اون بره منم دنبالش برم، الحمدلله. و امیدوارم در آغوش گرم خانواده خودتون با یک استکان چای و یا یک فنجان قهوه امروز همه به هم رسیده باشیم و صحبتهایی با هم داشته باشیم. بسیار ممنونم. یکی از دلایلی که قرار شد من شما با هم صحبت کنیم، 40مین سالگرد انقلاب اسلامیه، یا انقلاب 57 بود، چون اون موقع که انقلاب کردن معلوم نبود اسلامی باشه. و این که من به شما گفتم آقا شما هنوز هم طرفدار هستید و شما گفتید بله 100%، گفتیم خب بیا. این روزا که همه میگن ما نبودیم، ما انقلاب نکردیم، خارجی ها کردن، دست دولت ها در کار بوده، و آقای ترامپ هم که سر و صدایی کرد که ما میخوایم براندازی کنیم و اینا، و الان 2 سال گذشته، براندازی که هیچ، خودش رو انداخته توی چاه بزرگی از شکایات و مکافات که یکی باید بیاد ایشون رو از باتلاق واشنگتن نجات بده و ببره تو همون آپارتمان طلایی. شما چرا هنوز هم فکر میکنید که به اصطلاح حکومت جمهوری اسلامی حکومت خوبیه، وقتی که حتی خودشون با همدیگه مشکل دارن؟ نمیدونم دیدید یا خوندید که توی هرمزگان، استان هرمزگان، وقتی آقای روحانی رفته بوده، طرفداران خامنه‌ای و روحانی با هم درگیر شدن. ولی اونا همه رو ول کنید، ما نظر شما برامون مهمه. بفرمایید که شما چرا هنوز فکر میکنید که اینها کارشون درسته و ایران رو مستقل کردن و خودکفا شدیم، همون شعارهایی که میدادن، ولی به نظر من هیچ کدومش عملی نشد. ولی شما فکر میکنید که باید هم هنوز هم اینها رو پشتیبانی کرد تا عملی بشه؟ بفرمایید. علت این که یک حرکت یک شخص به نام خمینی چند سال قبل از این که این حرکت به ثمر برسه در روز 22 بهمن به نام جمهوری اسلامی ایران بنیان گذاری بشه، قبل از اون تمام این حرکت ها شروع شده بود و امام خمینی به تنهایی هیچ کار نمیتونست بکنه مگر اینکه مردم دنبالش باشن، مردم پشتیبانش، نه دنبالها، پشتیبانش باشن. تا این 40 سالی که از بعد شروع جمهوری اسلامی ایران شروع شده و 40 سال هم شد، این رو مردم نگه داشتن، مردمی که در تمام صحنه ها حاضر بودن، در بدترین، بهترین، گرم، سرد، خشکی، هر چی که بود، هر بلایی که سعی کردن به سر ملت ما بیارن، این ملت صحنه رو
خالی نکردند و امروز هم همینطور. جمهوری اسلامی امروز با اون زمانی که امام خمینی از فرانسه تشریف آوردن ایران، هر کسی میتونه مقایسه بکنه این گویو این صحنه و خلاصه بیای جلو. در اون زمان هر چیزی که ما داشتیم یا سرهمبندی میشد یا اینکه از خارج وارد میشد. حالا من نمیگم، برید ببینید ایران تونسته، حالا اینم با لبخند میگم، ایران تونسته چند تا موشک درست کنه که اینا در مرحله های مختلف چیز میگیرن، نیرو میگیرن، و تونست یک میمون رو به هوا بفرسته و اون میمون رو زنده برگردونه به ایران. حالا اون موقع که این اتفاق افتاد خیلی مسخره کردن، گفتن این میمونی که اومد پایین شبیه اون میمونی که اینا دادن بالا نبود. ما به مزاح گفتیم بس ببینید این مردم ما چقدر قشنگ بلدن، یه میمون میفرسن هوا، یه میمون دیگه از اون بالا میرن پایین. پس بنابراین بدونید ملت شما داره پیشرفت میکنه. کجا داره پیشرفت میکنه؟ در یک منطقه‌ای که هر روز به قهقرا داره میره، چه این ورش باشه چه اون ورش، چه پاکستان و افغانستان باشه، چه این ور عراق و سوریه باشه، چه پایینمون خلیج فارس و بقیه اون افرادی که اونجا هستن باشن، چه یمن باشه، چه لیبی باشه، چه همه این منطقه‌ای که همیشه منطقه ثقل دنیا بوده و هنوزم هست، همه دارن تو این چیزها فرو میرن، تو این باطلاقهای خودشون فرو دارن میرن. این وسط فقط و فقط جمهوری اسلامی ایران وایساده با تمام مشکلاتی که براش آوردن. 8 سال صدام رو تیرش کردن اومد، بعد از اون دیرن نشد، گفتن خب ما یک چیز سبز درست میکنیم برای اینا، این گروه سبز رو درست کردن، اونام به جایی نرسیدن، گفتن خب حالا این کار میکنیم، این کار میکنیم. از اونجایی که الله سبحانه و تعالی همیشه ملتی که همیشه در صحنه حاضر هستن دوست داره، الله یه آقای رو به نام روحانی گذاشتن اینجا که این ماهیت بعضی افرادی رو که تو ایران هستن رو بیاره بالا، و اینم به بهترین وجه تونسته این کار رو بکنه. اون زمانی که آقای روحانی اومدن و نخست چیز شدن، رئیس جمهور شدن، خیلی ها بودن که از اون افرادی که دور بریشون بودن دستشون به دهنشون نمیرسیده. حالا صحبت میلیارد و تریلیون این حرفا دیگه نیست، صحبت این چیزای خیلی دیگه است که اینا از کجا اینا را آوردن. ببخشید آقای اجلالی، یعنی شما اینو به طعنه گفتید که خدا رو شکر که روحانی آمده سرکاسم به اصطلاح؟ بله. به طعنه نیست، من چون ایمان دارم هر چیزی که اتفاق میفته به خواست الله سبحانه و تعالی. بله خب من همینو برای دوستانم گفتم که یه روزی با آقای اجلالی، یادم بعضی وقتا شما میمدید در منزل ما این نوارا رو ببرید و اینا، مثلا می نشستیم برای آفتاب با هم صحبت میکردیم، من یاد میگرفتم از شما. از شما پرسیدم راجع به این ترامپ و شما گفتید که من امیدوارم این رئیس جمهور بشه. یعنی شما فکر میکنید مثلا انتخاب ترامپ و انتخاب روحانی اینها هر دو شبیه همه؟ یعنی اینها آمدن، حالا با وجودی که ترامپ میگه من آمدم که باطلاق رو خاری کنم، ولی باطلاق رو هم زد و بوی گندش به دنیا رفت، روحانی هم یه همچین کاری کرده؟ بله، البته هر کدوم از نظر خودشون آمدن و مردمی که آگاه نبودن آگاه تر کردن. آقای ترامپ وقتی که اومد رئیس جمهور شد، همه دنیا فکر میکرد که آمریکا یک بهشت برین هست، اینجا جایی هستش که شما فرق نمیکنی سفید باشی، سیاه باشی، اسپانیایی باشی، اروپایی باشی، نه آفریقایی باشی، فلان باشی، بهمان باشی، فرق نمیکنه. حالا ما میبینیم نه، اینجا خیلی نژاد پرستی هنوز مثل زمانهای قدیمه که برده می آوردن از آفریقا، فرق نمیکنه شما تحصیلات تحت طبیب هستی، توی بیمارستان داری جراحی میکنه، بهت نگاه میکنن، اگه اسم با اینو نخونه دیگه وای به حال شما، تو خیابون داری راه میری بهت نگاه میکنن. فلان این وقت 10 سال پیش این خبرها نبود، اینجا آقای ترامپ اومد و این موج رو ایجاد کرد که ای مردم، امریکا مال امریکایی‌ها، شما که از جای دیگه اومدین ول معطلین. ما اینو از اون روز اول میگفتیم که شما اونهایی که فکر میکنین امریکا حلوا حلوا هست، من به شما ثابت میکنم
در یک شرکتی، در یک مؤسسه‌ای که 10 نفر دارن کار میکنن، اگر دو تای اینا ایرانی هستن، 8 تای دیگه‌شون نیستن و درجات بالاتر که خالی میشه، ایرانی رو هیچ وقت به درجه بالاتر از یه جا دیگه نمیبرن، توی زیر میمونید. حالا یکی میگه بس این آقایی که در نسا بوده چی؟ بعد اینکه با یک گل بهار نمیشه. ما اینو همیشه گفتیم، حالا میگیم آقای روحانی وقتی اومدن با این صحبت اومدن که امریکا میخواد به ایران حمله بکنه و آقای ظریف هم که خب سابقه شنو ما میدونیم، این دو نفر با همدیگه من خیلی جسارتم دارم میگم، دو تا بزدلی که اومدن که برای ترس این که یکی میخواد به ایران حمله کنه، هیچ کس نرفت ببینه که این دو نفر در زمان گذشته، در زمان خاتمی بود، این دو نفر بودن که شروع کردن با اروپا صحبت کردن. همین دو نفر بودن که یکیشون مال امور ممنیتی بود، آقای ظریف هم چیکار اون موقع سازمان ملل بود چیزی بود، این دو نفر رفتن که بگن بله ما حرفی نداریم، ما اتم و فلان نمیخواییم داشته باشیم، این رو نمیخواییم، اون رو نمیخواییم. یعنی چی؟ هر کسی در هر بده بستونی یه چیزی میده، یه چیزی میستونه. خب من چطور امکان داره همه اون چیزایی که باید بدم و قبلا میدم، حالا که تمام جیبام خالی شده دیگه هیچی توش نیست، اون یکی میگه پس خب الحمدلله حالا که هیچی نداری من جورتو میخوام. اه چطور امکان داره اینطور باشه؟ غنی‌سازی کرده بودیم بردن، توی عراق یه جایی داشتیم بتون توش ریختیم، یه دفعه از این چرخونایش اونا رو گذاشتن کنار، همش که تموم شد. یعنی چی؟ آی سربی شما خوب به خاطر داشته باشید که اون زمان که صحبت با امریکا بود، ما بارها گفتیم که به امریکا نمیشه اعتماد کرد و ما گفتیم این حرف رو از آسمون نیاوردیم بگیم. وقتی که در ایران انقلاب شد و مردم جمهوری اسلامی ایران رو قبول کردن و زمام امور رو به دست مردم خودشون سپردن، در اون زمان یک اتفاقی شد، یک سفارتخونه بودش که مال امریکا بود، حالا چرا چونشو نمیدونم، اینجا تحت کنترل مردم ما قرار گرفت و 444 روز 44 تا مهمان ناخوانده ما داشتیم. اینا رو ما نمیخواستیم ولی اینا تحمیل شدن به ما که اینا رو نگه داریم 444 روز. بعد که آقای ریگان در امریکا انتخاب شد و امریکا هم در الجزیره قرارداد امضا کرد که همه دارایی‌هایی که ما همه رو ضبط کردیم به ایران پس خواهیم داد، در اون زمان که آقای ریگان داشت سوگند ریاست جمهوریشو میخوان، تمام این مهمان‌های ناخوانده از ایران پرواز کردن، از مرز هوایی رد شدن و آقای ریگان هم اعلان کرد که بله اینا اومدن و فلان. روز بعد ایران پولشو خواست که خب ما اینا رو گفل کردیم، پولمون رو بدید. یه آقایی بود به نام وارن کریستوفر، اینو بارها ما گفتیم. بله وارن کریستوفر گفت درسته ما در الجزایر یه قراردادی امضا کردیم، شما ماده 10ش رو بریم بخونید. اینا رفتن خوندن، نوشته که بله ایران موظف هست که 500 میلیون دلار در یک حساب بگذاره که اگر شکایتی از ایران هست از این 500 میلیون دلار بدن. آقای وارن کریستوفر گفت خب خوندین؟ اینا گفتن بله ما 500 میلیون دلار رو گذاشتیم، بعد بقیه پولمون رو بدیم. فکر کن چی گفت این آقای وارن کریستوفر، تاریخ اینهایی که داریم میگیم. وارن کریستوفر گفت از کجا معلوم که اگه این 500 تا تموم شد اینو جاشو پر نکنید، ما به شما اعتماد نداریم. آقای وارن کریستوفر به ایران داره میگه پس بنابراین پول شما رو نگر میداریم تا هیچ کس از شما چی نداشته باشه، شکایت نداشته باشه. این همون پولی بود که افرادی مثل دکتر گنجی و اینها رفتن شکایت کردن و پولها رو گرفتن و هر کسی از هر راهی رسید شکایت کرد و این پولها رو گرفت. ولی آقای اجلالی ببینید، شما تو صحبتاتون یه چیزایی رو میگید که با تاریخ میخونه، منطقی است، ولی یه چیزایی رو میگید، مثلا ماجرای حمله به سفارت آمریکا و گروگانگیری رو، کلمات رو عوض میکنید به نه. اجازه بدید. خب اگر خوب یادتون باشه اون زمان که این اتفاق افتاد، میگن پیش امام خمینی، دقیقا همینو من میخواستم، ایشون اطلاع میدن که یه همچی خبری شده، ایشون هم میگه اینا رو چی اینطور کرده فلان کرده، اینا حق ندارن اینجا، این مملکته که قانون رو اجرا میکنه اینجا، این سفارتخونه قسمتی از یک مملکت دیگه ای هست.
بعد بین این دوتا صحبت یکی میاد پیش ایشون، به ایشون میگه بابا اینو دانشجوها رفتن تسخیر کردن، اسمشو لانه جاسوسی گذاشتن. بعد ایشون وقتی اینو میشنوه میگه بس بذارید باشن و این ادامه پیدا میکنه. در هر صورت پس آقای خمینی میدونست که این ماجرا گروگانگیریه. آقای خمینی به گفته خود شما باور داشت که این یک قسمتی از مملکت آمریکاست و اینا رو کسی نباید بگیره، ولی تنها به این دلیل که اسمش رو گذاشتن لانه جاسوسی و دانشجوها بودن اوکی داد، گفت بگیرید 444 روز. از همه اینها مهمتر آقای اجلالی، آقای خمینی که مرگ بر آمریکا فریاد میزد، آمد با آمریکایی‌ها معامله کرد، بیچاره کارتر رو سرنگون کرد و اون پشت با ریگان و با این آلی نورت و اینها ایران گیت رو درست کردن، ایران کانترا رو درست کردن. حالا اینا همه رو داستان چیز ما میدونیم، ولی الان شما میگید که سیستم ایران در یه سیستمی که شما باور داری مردمیه، اگر شما میگید انتخابات رو دستکاری میکنن که خب این اشکاله. اگر مردم انتخاب میکنن ولی کسایی رو که منتخب این یعنی قرار انتخاب کنن بین بد و بدتر هست و بهشون آپشن یا گزینه یا حق انتخابی نمیدن، خب باز هم این سیستم بده و یه جوری مثل آمریکاست. خود آمریکا میاد میگه آخر شما یا با کلینتون رای بده یا به ترامپ، بعد یکی مثل من نگاه میکنه میگه این بده این بده، به هیچ کدوم رأی نمیدم. یکی دیگه میگه که خب این بده این بدتره، به اون رأی میدم. یکی مثل شما میگه این بده ترامپ بدتره، من به بدتره رأی میدم تا این بیاد آمریکا رو نشون بده. و چقدرم قشنگ آمریکا رو نشون داد. چند روز پیش توی مونیخ آبروی آمریکا رفت وقتی که اون معاون ترامپ خوب تعریف کرد و بعد گفت حالا مثلا همه این کارا به وسیله ترامپ انجام شده، یکم ساکت شد که مردم دست بزنن، حتی یک نفر یک دست نزد و واقعا آبروریزی بود برای این. من میگم خب این سیستم ولایت فقیه، سیستم جمهوری اسلامی، پس نشون میده درست کار نمیکنه که به گفته شما آقای ظریفی که این خیانت ها رو کرده یا این اشتباه ها رو کرده، آقای روحانی که خودش در ماجرای این چیزای هسته‌ای بوده و اینها این ضربات رو الان زده، یه همچی کسایی میان سر کار. پس شد باز دوره شاه افراد ناساله، افرادی که بر اساس روابط میان نه بر اساس ضوابط و انتخابات. شما اونجا کوتاهی رو از کی میبینی و چجوری فکر میکنی ممکنه درست بشه؟ بله، من به این ایمان هستم که جمهوری اسلامی ایران انقلابی که شد فقط همینطوری نبود، یه انقلابی بودش که یک جهشی در تمام سطح جهان شروع کرد که انتهاش اون آیاتی هست در قرآن، اونهایی که قرآن خوندید و میدونید دو صحنه هست در قرآن، یه صحنه پیدایشه، یه صحنه ای هستش که آخرین پیام ها داره میرسه از طرف الله سبحانه و تعالی. البته من ایمان دارم که یک شخصی به نام محمد صلی الله علیه و آله و سلم مبعوث شده به پیغمبری در 40 سالگی در غار حرا، یک مطالبی اومده، ایشون این مطالب با دهن خودشون گفتن، یه عده شنیدن، نوشته ضبط کردن، بعد به مرور زمان بعد از 23 سال آخرین پیام رسیده و اون آخرین پیام این هستش که الله سبحانه و تعالی دارم میگن که من تمام دین شما رو کامل کردم، تمام دین شما کامل شده، امروز تمام نعمتهای خودمونو به شما دادیم. الله میفرمان در نظر من دین اسلامه. آقا این الله چرا با آدم ها بازی میکنه؟ اولا به نظر میرسه که خدا اینترنت قوی نداشته که 23 سال طول کشته تا این پیام ها دانلود بشه برای آقای حضرت محمد. ضمناً اگه شما به کتاب های آسمانی باور دارید، بر اساس دین اسلام موسی رو قبول دارید،
عیسی رو قبول دارید، ابراهیم رو قبول دارید، خب این خدا این چه بازیه که با اینا کرده و هر کدومشون آمده جوک ها ساختن، میگن آقای عیسی با فراری میره و آقای محمد با شتر میره برای که اون مادرش مریم بوده فلان اینا، حتما شما بهتر از من میدونید. بعد تازه آخر کارم بیاد بگه که نه همه اونا به کنار، این دین اسلام بهتر از همه است. و چون شما بفرمایید بهتر بدتر نیستن، بله. یک چیزی هست کامل، حضرت موسی علیه السلام مأموریت محلی داشتن. یعنی چی؟ ایشان در مصر بودن و یه دیگه هم اونجا تحت ستم فرعون ها بودن و ایشان تونستن این افراد رو از ستم مصری ها خلاص بکنن و بیارن بیرون. حضرت عیسی هم مأموریتشون محلی بود. اون زمان که تمام این یهودی هایی که معبد های بزرگی داشتن جلوی معبد ها پول قرض می دادن، پول قرض می گرفتن و بهشون از صراف های اون محل بودن. ایشون هم مأموریتشون بود که بیان این صراف ها رو کلفا بکنه و ایشون هم این کار رو کردن. بعد از چندین سال حضرت محمد صلی الله علیه و سلم مأموریت جهانی پیدا کردن. نه آقا، کجا مأموریت جهانی؟ به ایشون گفتن ما این زبان، ما این کتاب رو به زبان شما درست کردیم برای قوم شما. حالا بعد که ماجرای عمر و به اصطلاح این انتشار اسلام به تمام جهان شد، دلیلش هم اقتصادی بود چون وضعیت خوبی نداشتن، یه دفعه گفتن جهانی. حالا چون ما باید بریم خلیج فارس و با این دوستمون باشیم، من یه سوالی از شما دارم، چون الان یه مقدارم سوال تکنیکی، من اشهد خودم رو میخونم و میام. این ماجرای اشهد، آقای پرویز مینویی برنامه داشت، گفت آقا مسلمان ها روزی 17 بار دروغ میگن و یه بار میگن اشهد ان لا محمد رسول الله. شما از کجا میدونید که محمد رسول خداست؟ مگه بودید؟ شاید یه نفر دروغ گفته. بعد از اون بدتر میگن اشهد ان علی ان ولی الله. شما نمیگید فکر کنم علی ان ولی الله. کل بحث میتونه پیش فرض داشته باشه. بله. البته هر کسی یه چیزی ممکنه فکر کنه. من ایمان دارم که یک خالقی هست. بله. چی شد؟ صدای شما فریز شد، قطع شد. آقای اجلالی صدای منو میشنوید؟ من صدای شما رو میشنوم. آها، خب الان صحبت کنید پس. بفهم. بله. یک، من ایمان دارم یک خالقی هست که هر چیزی که میبینید و نمیبینید رو خلق کرده. و این خالق در مدت زمانهای مختلف پیامهای فرستاده و سوال شما این بودش که اگر این الله هستش که چرا 23 سال طول کشیده پیامشو بده به حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم. قرآن در ماه رمضان نازل شده. نازل یعنی چی؟ از اون جایی که بوده به سطح ما اومده. 23 سال طول کشیده این خورد داده شده به حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم و در اون آخرین پیام کامل شده. از اون اول بسم الله تا نون ناس در این مدت زمان اومده. حالا من نمیگم، افرادی هم که بالاخره اطلاعاتی دارن میرن و میبینن و میخونن، همه به این ایمان هستن که این کتاب واقعا گرشتاری چیزی نیستش، همینطوری نیستش. این آیاتی هستش که از جای اومده که کسی که باز صدای شما قطع شد، حتی از بشر امروز خیلی اطلاعاتش بیشتر بوده. و این هر دفعه که یکی پژوهشی میکنه و کهکشان جدیدی پیدا میکنن و چیزی میپره این ور یا میپره اون ور، میبینن ایداد میدار قرآن سالهای سال از این صحبت کرده. یکی از چیزایی که به تازگی ها دارن پیدا میکنن این هستش که یک ستاره ای هست که خیلی خیلی دور از زمین یا از کهکشان شیری و از خودش یک سیگنالی داره میفرسته که مثل اینکه کسی در میذاره تق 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 تقیه هم چیزی. و اینا اولش فکر کرده بودن این چیه، هرچی کرده بودن نه فقط از اونجا میاد. بعد میبینن در قرآن یه آیهی هست، یه سورهی هست به نام طارق. حالا اونو من نمیگم، یه دم که میشنون اینو میخندن، مانعی نداره.
برید بخونید ببینید تاریخ چی میگه اونجا و تمام این چیزها رو داره شرح میده. و یه موضوعی هم که من عرض کردم خدمت شما که حضرت محمد صلی الله علیه و آله ماموریت جهانی داره، نه تنها برای این دنیا، چون الله لقب رحمت للعالمین به ایشون داده. یعنی شما رفتی و شما پیامی که داری میاری و مردم وقتی قبول میکنن، این رحمت الله در تمام اینها رو در بر خواهد گرفت. و اینجا هستش که من عرض کردم آقای اجلالی باید ازتون خداحافظی کنم، ولی امیدوارم بتونیم برنامه های آینده دیجیتالی داشته باشیم تا در این مورد صحبت کنیم. ضمناً این گفته شما که هر اتفاق میفته بعداً تو قرآن چیز میکنن، ایرانی های طرفدار پادشاهی هم هر اتفاقی میفته میان میگن اینو شاعر فردوسی گفته، اینو کوروش گفته و چنین و چنان. در صورت بحث با شما همیشه جالب و خوب بوده. شما هنوز برنامه های شنبه در رادیو فرفکس رو دارید، من به دوستان پیشنهاد میکنم برنامه های شما رو ببینن. ضمناً روی یوتیوب هم فعال هستید دوستان عزیز. آقای حسن اجلالی کارشناس، چه قسمتی هستید آقای؟ ارشد، کارشناس ارشد. من قبل از اینکه صحبتمون تموم بشه عرض میکنم که اگر کسی الله رو با کوروش یا با شاهنامه فردوسی یا با الیاد هومر یا با نوشته شکسپیر با اینا داره مقایسه میکنه، انشالله الله سبحانه و تعالی هممون رو حفظ و هدایت کنه. بسیار ممنونم، خیلی ممنون که آمدید و با ما بودید. بهترین ها رو براتون آرزو میکنم. مرسی. تشکر میکنم از شما. برمت به امید دیدار. خب دوستان عزیز، با آقای حسن اجلالی بودیم. اجازه بدید برگردیم به استودیو و با شما باشیم. شما هم میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید. اگر مخالف گفته های آقای حسن اجلالی هم هستید، هم با خودشون میتونید مستقیما تماس بگیرید، هم با یوتیوب، هم با ما. و اینه دیگه، افراد نظرات مختلفی دارن و هر کسی هم با نظرات و باور خودش پافشاری میکنه، ولی اون چیزی که من از آقای اجلالی دیدم، ندیدم به کسی زور بگه و بگه چیزایی که من میگم شما هم قبول کنید. اجازه بدید شما رو ببرم به خلیج همیشه فارس و احتمالاً اونجا الان هوا خوب هست و دوستمون صحبتی که انجام دادن با هم بشنویم. اگه بتونم این پیام رو پیدا کنم، بهتون گفتم امروز ما یه مشکلی داریم که این میدونید برنامه های زنده همیشه ابر و باد و مه و طوفان و فلک در کارن تا ما یه برنامه زندهی سر موقع بتونیم درست کنیم. برنامه هایی که از قبل ضبط میکنن اگر اشکالی باشه و اینها، اونا میتونن دوباره دستی بهش بزنن و به قول معروف چشم ابروشو درست کنن، با شکل و شمایل بهتری بیارن نزد شما. در هر صورت من همین الان که با شما صحبت میکنم یه چیزی آمده اینجا، میگه که warning unresponsive script. حالا این script نوشته دستور چی از کجا هست ما نمیدونه. آقای داراب بختیاری نوشتن با دروغ و تزویر سر کار آمدن، انتخاب آزاد در ایران وجود نداره. چه امامی، چه کشکی. آقای بختیاری عزیز، کاکو جون، اگه لطف کنید این نوشته هاتون رو به جایی که هی یه جمله بزنید تقی بفرسین نگه دارید، یه دو تا سه تا جمله بنویسید، اینجوری تعداد چیزا کمتر میشه ولی به اصطلاح مسیج شما راحت تر خونده میشه. ولی ممنونم که با ما هستید. آقای علی مالک میگه که اگر داده بودن همان پول را شماها انا به تباه میزدید. آها، پول آمریکا رو میگید. باز آقای بختیاری نوشته که جای تاسف آقای اجلالی که شما حکومت آخوندی را مردمی میدونید. بعد آقای علی مالک میگه که این مزخرفات چیست که ایشان میگوید. آقای مالک بذارید من یه چیزی رو بارها گفتم، وقتی که ایشون در تلویزیون مردم برنامه داشت خیلی از دوستان به من میگفتن آقا شما چرا به این آقا برنامه میدی؟ بهشون میگفتم گوش کنید، Fairfax Public Access، یعنی پولی که من و شما تو این منطقه میدیم کیبل میگیریم، هر کدوممون ماهی یه دلار و نیم، اینا رو نگاه کنید. وقتی از من 420 دلار میگیرن نگاه کنید، نوشته یه دلار آتش نشانی، یه دلار جاده، یه دلار سیم، 10 دلار مالیات، 10 دلار این،
$1.50 در هر ماه از هر خانواده‌ای که کیبل داره، که توی فیرفکس ما 1,000,000 نفر هستیم، حدود 260,000 خانواده، چند تاش کیبل داره نمیدونم، ولی ماهیانه $1.50 از هر کسی میگیرن. یه جایی رو برید نگاه کنید، فیرفکس پابلیک اکسس درست کردن که هر کسی بتونه بیاد صحبت کنه. یه آقای میاد میشینه با یه خانمی، یه شیشه میگیرن دستشون، یه شیشه منشوره، هی اینو میچرخونه. اون آقای باور داره با کائنات در تماس. یکی دیگه میاد بر علیه تمام مذهبا میگه، فقط کلمی ها رو میگه خوبه. آقای اجلالی میاد میگه اسلام خوبه و این اسلام حقیقیه که این آخوندا دارن اجرا میکنن. شما نباید به دیگران بگی مزخرف میگن، شما باید بیای نظراتتو روبروی اینها پخش کنید. اتفاقا این همشهری شیرازی ما راجع به سکولاریزم و اینا صحبت میکنه، بعد از صحبتهای دوستمون از خلیج فارس پیام ایشون رو پخش میکنم. و یه چیزی که دیدم دو سه بار تا حالا گفته، من که دیگه پیر هستم از میدون بیرونم. آقا این ابراز ناامیدی از کی تا حالا در شما شکل گرفته؟ آقای مینویی رو نگاه کنید، 81 سالشه. آقای اجلالی رو نگاه کنید، 81 سالشه. و اینا میان حرف میزنن، برنامه میذارن، و شما یک کمی به خودت بیشتر امیدوار باش و به اصطلاح بیا برنامه بذار یا پیام بگو ما برات پخش کنیم. A web page is slowing down your browser. میبینید اینم این ماجراهای web page. فیسبوک ما گفتیم، امروز یه چیز دیگه هم از اون پرسید، گفت میخوای چی داشته باشی؟ واچ پارتی. گفتیم اوکی، ما گاردن پارتی داشتیم توی شیراز، اون آقای منصور پارچه باف بود، پولای مردم بیچاره رو همه رو چیز میکردن. حالا ببینیم واچ پارتی چه کار میکنه. بذارید من اینم یکی هم خاموش کنم، بریم ببینیم ویب پیج است. خب بگو کدوم ویب پیج ما خاموش کنیم. حالا اینجا نوشته استاپید. بله استاپید، چشم، حتما همین فایرفاکسی که حالا میخوام ازش پیام دوستمون رو که زحمت کشیده برنامه ضبط کرده از خلیج فارس فرستاده، ما میخوایم پخش کنیم اینا رو. ای کاش من یه مانیتور بذارم در حین برنامه مشکلاتی که برای من اینجا میاد به شما نشون بده، که الان ساعت 3 شده، 3:08 است، از آقای اجلالی خداحافظی کردیم، میخوایم بریم خلیج فارس پیام ایشون رو بشنویم. این دستگاه شروع کرده به چرخیدن و میگه یه وب پیجی درست کار نمیکنه. خب خاموشش کن خودت. حالا بذاریم ببینیم این دوست ما که پیام فرستاده، آقای احمد قرانفولی هم برامون پیام فرستاده. این فایرفاکس یه زمانی خیلی خوب بود ولی الان گندش بالا آمده. کاش که برم با فایرفاکس رو ببندم، برم با اینترنت اکسپلورر ببینم اونجا چه کار میکند. چی بود اون ماجرای آیمن چه کار میکنم؟ شنیدید؟ بیچاره شهرستانیه، دوستانش هم شهریاش هی رفتن تهران، هی به دروغ نوشتن آقا ما وضعمون اینجا خیلی خوبه، چیه تو نشستی شیراز، بلند شو بیا اینجا. روز اول بیای همون بغل کاخ نیاوران، همون پایین ترش به شما یه خونه میدن. این بیچاره هم بلند شد رفت تهران، یه هفته که اونجا نشست، هی هرچی بهش گفتن آقا بلند سر کار برو، گفت چه کاری برم؟ گفتن آقا برو نمیدونم وایس سر خیابون برو عملگی. گفت ای بابا من مدیر بودم فلان بودم توی شیراز، حالا مثال میزنم کس بشم. گفت آقا بی اینجا باید بری کار کنی. گفت خب چی کار کنم، من کاری ازم برنمیاد. اون وقتا یادتونه این قوطیای روغن نباتی، قوطیای یا قوطی نفت و اینا بود، چارگوش بود، بزرگ بود. ترنیا بهش میگن پیت. چرا بهش میگن پیت نمیدونم، اصلا این کلمه در پیتی هم از اینجا درست شده. در صورت میگه آقا اینو وردار سرشو پاره کن، یه چوب بزن بهش، برو حوض خالی کن. اون وقتا حوض خالی میکردم. بعد میگه حوض خالی کردن چیه؟ میگه آقا میری تو کوچه فریاد میزنی آی حوض خالی میکنیم، آب حوض میکشیم، مردم صدات میزنن، 2 تومن 3 تومن 1 تومن بهت میدن، آب حوضشونو میکشی. این بیچاره هم راه میفته میره حرف اینا رو گوش میده. اولا بعد از ظهر میره بیرون، هر چی تو کوچه ها داد میزده هی مردم در باز میکنن بهش فوش میدن، میگن آقا مردم خوابیدن تو چرا داری فریاد میزنی. از بس بهش مردم حمله میکنن این یادش میره که چه کار میکرده، ولی تون اون
آب و حوض میکشیم، نمیدونم اینا رو تو مغزش مونده بوده. همینجوری که میره شروع میکنه فریاد میزنه، آی من چه کار میکنم، آی من چه کار میکنم. حالا ماجرای ما هم همینه، بنده تو این سن و سال با این کامپیوتر با این سیستم، آی من چه کار میکنم، آی من چه کار میکنم. یک لحظه صبر کنید، داره راه میفته بیاد ایمیلمون. رفتیم باز به سراغ کروم، ما اینجا کروم داریم، فایرفاکس داریم، اینترنت اکسپلورر داریم، اینترنت ایج داریم، یکی دیگه چیه، اپرا داریم و هی اینا رو استفاده میکنیم. ببینیم که این پیام دوستمون از خلیج فارس که فکر کنم برنامه 90 به چیز باشه دیگه، یه جام برام نوشتن کاش عربی بلد بودی. بعد ببین چه فوشایی به شعر میگن به اینا. گفتم آقا شعر گفتن و فوش اینا چه فایده داره؟ عقل بشر درباره آفریدگار یادآوری میشود. حالا چه جالب، صحبت های آقای اجلالی، برنامه عقل بشر هم درباره آفریدگار. پنجره باز میکنم، اون برنامه هست میگه پنجره خانه پدری، پنجره به روی خانه پدری، همچین چیزی آقای نوریزاده داره. من این پنجره رو باز میکنم، در این برف اینجا شما رو ببره به طرف کجا؟ خلیج فارس. با هم بشنوید صحبت های این دوستمون. من شخصا از این دوستم ممنونم که وقت میذاره، تحقیق میکنه، نظرش رو برای من و شما ارسال میکنه تا با هم در میون بذاریم. شما میتونید نظراتتون رو درباره گفته‌های ایشون بگید، اعلام کنید از طریق ایمیل، از طریق فیسبوک، از طریق پیام، از طریق تکست. بریم با هم خلیج فارس. خب whoops, there was a problem. What problem? داره را میفته. تو شیراز گفتن پرمیز، پریموس بود اسمش و اسم کارخونهش بود پریموس، اون چیزای نفتی بود اینجوری پمپ میزدن اینها. اینا قبلا باید یه تیکه پنبه مینداختی اونجا گرم بشه و چه سیستمی بود واقعا، نفت مایه رو اون گرما تبدیل میکرد به گاز، بعد میومد بالا میسوخت به صورت آبی و خیلی سیستم خوبی بود، خیلی هم کوچولو بود و اینها. ما هم این پریموسمون رو گرم کنیم ببینیم که روشن میشه این پیام رو پخش کنیم. دفنیتلی این سیستم ما داره از ما خداحافظی میکنه، مثل ماشینی هست که هی ریپ میزنه، هی خاموش میشه، هی به شما هشدار میده و شما گوش نمیکنید. اینم اینجوری شده. اگر کسی مایله کمک کنه تا In 1966, Time magazine ran a cover story asking is این همه ما وایسادیم شما اینو فرستادی، عقل بشر درباره یاد آها نه شما یه پروگرام دیگه فرستادی، من دارم اونو، عقل بشر شماره 90، صدای عقل بشر، ببخشید من به جای صدای عقل بشر اون تیتری رو باز کردم که نوشته بود عقل بشر درباره آفریدگار. صدای عقل بشر بشنوید. سلام بر شما عزیزان ارجمند و علاقمند به شنیدن گفتار عقل بشر. در دو برنامه پیش بخش نو از گفتار عقل بشر را آغازیدم. این بخش اقتصاد را می شرحد. در گفتار نخست درباره تأسیس حکمرانی بر اساس زور و در گفتار پسین درباره برده نمودن عموم با اختراع پول سخن گفتم. هدف زور و پول در بند نمودن اکثریت و قرار دادن سر بند در دست اقلیت است. این هدف در همه رژیم‌های حکمرانی یکسان بوده و همینطور ادامیده، هرچند که امروز انسان خود را پیشرفته و آزاد بتصورد. طبقه حکمران که همه وسایل در اختیارشان است، اهرم‌های نوین ساخته و یا یافته که در بند بودن اکثریت را به ادامند. در دنیای امروز ارزش پول هر کشوری توسط نیروی معین می شود. هر روز پس از بیداری اگر به دنبال ارزش پولها برویم می بینیم که روزانه قیمتشان می تغییرد. اینقدر این مسئله برای من معمولی شده که از خود نمی پرسیم از روز پیش تا امروز چه اتفاقی افتاد که موجب تغییر ارزش پول شده. اصلا به علت جریانهای روز چرا ارزش پول باید تغییر کند؟ پولی که ساخت انسان و از کاغذ و یا معدن می باشد چرا ارزشش باید نوسان داشته باشد؟
در دنیای امروز کشورهای نیرومند با پایین بردن ارزش پول یک کشور ملتی را به دریوزگی میبرند. هیچ موجودی از انسان و حیوان برایشان مهم نیست. بودن خودشان بر سر قدرت و چراندن مردم مهم میباشد. همه حکمرانان احساس میکنند جاویدان آفریده شدند. اگر از مرگ سخن گویند این در وقتی است که سرشان به سنگ خورده و کاملا ناامید شدند. مصاحبه روزهای آخرین محمد رضا پهلوی را به تماشایید. به همین علت فرعون مصر با خود ثروت و زن را به زیر خاک می برد که پس از مرگ سوار بر قایق در آسمان پرواز کند. مرگ خود را تصور نمی کرد. با گسترش ایده زنده شدن مجدد آخرت و بهشتش را فرعون برای خود و جهنم را برای انسانها در عقلها ساخت. ایده‌ای که بخشی از دینها شد و تا کنون علی‌رغم این همه پیشرفت دانش انسان نتوانسته افسانه تألیف فرعون را به دور اندازد. در آغاز ساختن پول توسط فرعون و تا دو قرن پیش هر کشوری برای داد و ستد مردم پولی ساخته و در اختیارشان می نهاد. آیا آن پولها هم مثل امروز ارزشش تغییر میکرد؟ آیا مردم آن زمان تورم اقتصاد و دیگر مشکلهایش را دانسته و مطرح بودند؟ خوب، اگر نداشتند چه شد که این پول در روزگار ما اینقدر نوسان دارد و مشکلها و بدبختیها به بار می آورد؟ قبل از پاسخ به این سوال اجازه دهید کمی در تاریخ پول غوطه‌ور شوید. تاریخی که به ما می آموزند تاریخی است درباره به سر کار آمدن یک زورگو و پادشاه شدن و جنگهایش و سپس رفتنش. در درس تاریخ به ما نگفتند هر دوران سلطنتی چه پولی داد و ستد مردم را کنترل می کرد. وقتی سلطنتی سقوط می کرد و پسی بر سر کار می آمد با پول رژیم پیشین چه می کرد؟ از رفتن پادشاه و آمدن دیگری مردم چه رنج ها می بردند؟ انکار این واقعیت ها و یا ندانستنش مسئله است که باید مورد سؤال کنجکاوان قرار گیرد، به خصوص اگر به بیماری چه مبتلا باشد. مگر پول در همه اوقات پر اهمیت نبود؟ پس چرا در آموزش تاریخ آن را کاملا نادیده گرفتند؟ برای تأکید نقطه که هیچ ایدهی بندل بودن انسان به پول را تغییر نداده به بررسی آخرین دین خدایی میپردازیم. این همان دین اسلام است. کمتر کسی میپرسد چه پولی در زمان ظهور اسلام در دست مردم حجاز بوده. مردم حجاز با دو امپراتوری رومیان و پارسیان روابط بازرگانی داشتند. سکه های معدنی این دو نیروی متسلط بر جهان آن روز پول مردم شبه جزیره عرب بود. دین ها انباشتن ثروت را زشت دانسته اند. دین اسلام از این صفت و یا مشق دور نیست. در قرآن جمع کنندگان پول و طلا به عذاب در آخرت تهدید شده اند. طلای داغ و سکه های آتشین انباشت کنندگانش را در جهنم خواهد سوزاند. در سوره یوسف آمده که او را به تعداد کمی از درهم فروختند. کلمه درهم اصلش دراخما واحد پول یونان است. نام دیگر واحد پول یعنی دینار در آیه 75 سوره آل عمران آمده که درباره امانتداری است. در حدیثی از ام هانی دختر عمو و همسر پیامبر آمده که حضرت محمد گفتند روزی بر انسان خواهد آمد که وقتی نام مردی را میشنود بهتر است او را نبیند. اگر ملاقاتش کردند بهتر است با او نآمیزد. اگر آزمایشش کردن می دانند که او تنها دردش دینارهایش است. هدفش شکم و قبلش گرایش به زنان می باشد. به نان رکوع می کنند و به درهم سجود. گمراه و مست هستند. نه مسلمانند و نه مسیحی. همانطور که در این حدیث شنیدید نام دو واحد پول یعنی دینار و درهم ذکر شد. دینار واحد پولی است که به دانیار یونانی و دینیوروس رومانی نسبت داده شده. دینار سکه‌ای طلایی بود. درهم از نقره و فلز از سرب ریخته می شدن. در جای دیگر آمده که دینار کلمه ایست فارسی و از دو کلمه دین و نار ساخته شده. طلا هم دوبار در قرآن نامش ذکریده.
در آیه 46 سوره آل عمران آمده ثروت و فرزندان در دنیا زیبایی های زندگی می باشند، نیکوکاری ها باقی مانده و از سوی خدا بهترین شناخته شده و اجر و ثواب دارند. این آیه به دو شکل تفسیر شده: اول دعوت به نیکوکاری و ترک زیبایی های دنیا، دوم تشویق و گرایش به دنبال روی از زیبایی های دنیا. مفسرین بنابر تمایلات مشتریان زمان خیش آیه ها را تفسیر کرده و ضد و نقیض ها در اسلام ساختند. این تفسیرها و پخش آن درک های گوناگون پیریخته و تفرقه مسلمانان و اختلاف و پیدایش مذهب ها را موجب گشته. نیکوکاری و نیکورفتاری و دنبال ثروت نرفتن و دوری از اندوختن طلا بخشی از اصول دین ها و همچنین اسلام است. با این اصل و پایه آیا می توانید در سراسر تاریخ اسلامی یک خلیفه و در تاریخ جهانی یک پاپ و یا پادشاه و یا شخصیت دینی حکمران را نام ببرید که برعکس این اصل رفتار کرده باشد؟ آخوندهای حاکم بر ایران را زیر ذره‌بین ببرید، چند تن از آنان از اندوختن ثروت عبا داشتند و یا دوری گزیدند؟ علت اصلی پیروی از این روش همانا برده نمودن عموم مردم است. حکمران وسیله ای ساخته که بتواند مردم را ذلیل نگه داشته و افسارشان در دستش باشد. با شل و صفر کردن افسار گله را می چوپاند. همه نعمتهای خدا که بر اصول دین مستقیما توسط خودش به بنده اش می رسد در پرواز از آسمان به سوی زمین در فرودگاه ملا متوقف گشته و توسط زورگوی اشتباه به مردم قطره قطره می رسد. از روز تأسیس و یا اختراع پول و تا کنون هیچ دین، عقیده و سیستم اجتماعی و قانونی گرایش نداشتن انسان به پول را مطرح نکرد. علت اصلی پول دوستی این است که در دنیای ساخت بشر بر روی این کره انجام و دستیابی به همه چیز با داشتن پول ممکن می باشد. برای برآوردن نیازها انسان چاره ای و وسیله ای دیگر اختراع نکرده. پادشاهان بر همه ثروت ها دست می نهند. اگر در کشورشان کسی ثروتمند شد وضع مادی او را به خوب فعالیت و نیکوکاری خود نسبت می دهند و در همان وقت دست نهادن بر ثروتش را حق خود می شمرند. صادر کردن و یا مصادره ثروت ها بر پایه و اساس قانون و تصمیم حکمران در سراسر دنیا انجام می پذیرد. دست نهادن بر سپرده های ایران در بانک های خارج پس از انقلاب، چاپیدن طلا و ارز نقد بانک مرکزی عراق پس از اشغال آمریکایی ها و تکرار منجمد کردن سپرده های ونزوئلا در این روزها نشان و نمونه ای از این روش و اندیشه حکمران و اصول حکمرانی است که مرحوم فرعون نخست پایه هایش را ریخت. حکمران هرگز از ورشکستگی حراسی ندارد. مردم و همه چیزشان مال اوست، هرچه خواست بران دست میگذارد. مثال معاصر آشنا و ایرانیش شخص رضا شاه است. هنگامی که بر سر کار آمد ثروتی نداشت. در دوران قاجار ارتشیان هنگامی که حقوقشان دیر می رسید از لباس نظامی خود سوء استفاده کرده و با زور از مغازه ها خوراک و پوشاک می چاپیدند. رضا میرپنج از آن گروه بود. وقتی همین آقا رضا با لقب شاهی از ایران خارج شد ثروتمندترین مرد منطقه بود. آیا آن همه ثروت را از حقوق پادشاهی جمع کرده بود؟ داستان نیرنگ ها برای دست گذاشتن بر مزرعه های شمال ایران را می توان یافت و از آن مطلع شد. زندانی کردن ثروتمندان عربستان در 2 سال پیش و مجبور کردنشان به خرید آزادی پس از بخشش ثروت و یا بخشی از آن نمونه تکراری تاریخ در امروز ماست. پادشاهی که بر سر کار است هرگز دلواپس خوراک و پوشاک و نیازمندی هایش نیست. اگر از بیچیزی بلند شده به سرعت توهی دستی پیشین را فراموش کرده و به چاپیدن مردم و باور نمودن حق مالکیت خیش بر همه چیز مطیع بیشعوری می شود که زائیده فرهنگ عمومی به ارث رسیده است. بافت بیشعوری انسان و اصول اقتصادی و اجتماعی حکمران بر این کره به شخص اول اجازه نمی دهد
توهی دستی و بینوایی مردم را بشناسد و بداند و یا بدرکد. همه چیز را حق خود و از آن خود می داند. اگر حقی را هم به کسی داد، آن را چون یک بخشش فضل فروشی می کند. تصورش چنین است که هرچه مردم دارند از خودش و متعلق به خودش می باشد. یک مثال دیگر و معاصر از این تکرار تاریخ، حکمرانان پیشین یعنی صدام و باندش و سیاستمداران کنونی عراق می باشند که خانواده های اکثریتشان معمولی و تهیدست بودند. پس از گذشت مدتی از یافتن مقام، همشان در داخل و خارج از کشور صاحبان و ملاکان ملکای بسیار شدند. آن همه سخنرانی و مبارزه برای حقوق ملت را که قبلا ادعا می کردند، همه را یک جا به فراموشی سپردند. جای دور نروی. خانم فرح دیبا نمونه ای از خودمان هستند که داشتن ثروت بی حد را حق خود می داند و فراموش می کند که و کجا بود، از کجا شروع کرد و چگونه به اینجا رسید. همه اش را حق و حقوق خود می شمارد و هر مخالف و یا اعتراض کننده دشمن و خیانتکار و مزدور آخوندهاست. آقای احمد علی مسعود انصاری در مصاحبه ای گفتند کارت بانک در جیبم بود، هر چه میخواستم میخریدم. تا بعد از سرنگونی رژیم نمیفهمیدم نداری و یا جیب خالی یعنی چه. درد و مصیبت فقر و تهیدستان را انسان پس از رسیدن به قدرت فراموش میکند. به علت در دست داشتن افسار قدرت به همدردی با دیگر هم نوع نیازی ندارد. به همین بهانه فقر و تهیدستی عموم را یک پدیده واقعی و خاص خداوند شمردند. اگر خدا میخواست با آنان میداد، همطور که به ما داده. مگر در قرآن این واقعیت ثبت نشده؟ شما کافران به گفته خدا اعتراض میکنید؟ در این دنیا خدا شما را پست کرده و در آخرت سرنوشتتان روسیاهی و سوختن در آتش است. اینها همه صفتهای به ارث رسیده بیشعوری عقل است. آنچه را بیشعوریش در خود انباشته همواره بیاد دارد و در رفتار و کردار و گفتارش تأثیر می گذارد. مغزش توان اندیشیدن و یافتن درست روش را ندارد. انسان نمی تواند از چهارچوبی که مغزش را محاصره کرده فراتر رود، هرچند که به محیطی دیگر برود و با فرهنگی مختلف بیامیزد. به مسجدهای مسلمانان و دسته های عزا که در ماه محرم در شهرهای اروپا و آمریکا و استرالیا راه می افتند بنگرید. اگر راه اندازی و راه اندازان این سایشگاه ها و عزاها خوب بودند، چرا از آنان گریختید؟ رفتارشان این تصور را در من می کارد که گویی خدای دیگری در غربستان به نیایش هایشان گوش می دهد و خدای ماندگار در میهن برایشان کاری نکرده. فکر میکنن تکرار مراسم در خارج مستجاب الدعوه میشود. اگر دعا نتیجه داشت، پس از قرنها عبادت چرا کشورهایتان در عقب افتادگی میلولند و هر روز بیشتر از روز گذشته زیر دست کشورهای کافر و زندیق قرار میگیرند؟ در گفتار آینده به رفتار دین فروشان بیشتر خواهیم پرداخت. با بیشتر دانستن ریزه های تاریخ که به ما نآموختند، شاید فریب خوش سخنان را نخورده و بار دیگر با رفتار و دست خود چوپانی نساخته و با دست خود افسار بردگی را برگردن ننهیم. به امید بودن با ما و ادامه گفتار اقتصاد بهترین را برایتان آرزو می کنم. ممنون از این دوستمون. ببخشید دوستان میگن که امروز هم فیسبوک گویا صداش قطع وصل میشه، هم اون تلفن، و اون تلفن رو اصلا خاموش کردیم. ببینیم چی میشه. اینجا دوباره برف و یخ، این آمریکا هی میگه ما میخوام بریم کره مریخ رو بگیریم. دیوانه هستی آقا، همین کره زمین رو درست کن، کره ماه و مریخ رو بذار درست باشن، چون هر جا ما میریم بس که خرابش میکن. نمیدونم والا، میگم که ما اون سیستممون سوخت، مانیتورمون سوخت، حالا فکر میکنم شاید دستگاهمونم باید عوض کنیم و نمیدونم. در صورت آقای اکبری گفته بود که هم صدا از اونجا هم فیسبوک قطع وصل میشه. فیسبوک رو دوباره راه انداختم، امیدوارم درست باشه. بیاین بریم به
قسمت پیام ها و این دوست ما دو سه تا پیام گذاشته، به قول معروف اول از آخر شروع میکنیم، همین که امروز بوده گویا. بله 5 ساعت قبل، بذارید ببینم همینه، مصاحبه غیابی. بله 3 دقیقه هم صحبت کردن. آقای سوربی امیدوارم که روز خوبی داشته باشید و همه سالم و خوب باشن و پرواز زیاد نداشته باشید، این باید اشکال نداره، یخ زیاد نداشته باشید. آقای سوربی واقعا سعی میکنم تلفن نزنم. چرا چرا تلفن نزنی؟ ما به همه میگیم تلفن بزنید، مخصوصا اگر نظراتتون با نظر من متفاوت باشه. شما زنگ بزن قشنگ نظرتو بگو، ما به همین روش پخش میکنم. از این بهتر زنگ بزنیم قرار بذاریم. الان امروز برنامه آقای اجلاری رو نگاه کنید، اونجوری گفت و شنودی با هم خواهیم داشت. من همیشه گفتم شما هم تجربت زیاده، هم حرف برای گفتن زیاد داری. اون قدم اول رو که اتفاقا آقای اجلالی میگه، میگه خیلی هم لازم نیست قدم بزرگی باشه، اون قدم کوچک رو هنوز دوست نداری برداری، قدم رو بردار و پا بذار توی این سرزمین میدیا. بفرمایید. ممکنه بینندگاتون فکر کنن به دلایل که مثلا من با برادر شما دوستان به شما تلفن میکنم، این واقعا این موضوع نیست. من میخوام در مورد سکولاریسم توضیح بدید. من میخوام بیان اونایی که سیاست مدار اصلا در مورد سکولاریسم توضیح بدن، ببینیم آقا چیه. حالا برداشت بنده، من و شما در دو چیز شریکیم، شما بالا بالی پایین بیای، در یکی شریکیم، در دومیش هم شریکیم. حالا ممکن دومی رو عوض کنیم، شما اون مربوط به خود شما هست. اول که ما ایرانی هستیم، دومی که اکثریت ایرانی هست، مثلا میخوام مسلمان شیعه هستن. حالا چرا میگیم سکولاریسم خوب نیست؟ سکولاریسم خوبه، علتش اینه که شما حق یا بنده حق اون کسی زدی جلو کاکوش سب کن. شما اولا از من سوال کردی سکولاریسم چیه، بعد گفتی از دوستان میخوای بیاین سکولاریسم رو توضیح بدن. یه آقایی به نام رضا شیرازی اینجا بود، سالها با هم توی همین فیرفکس پابلیک اکسس، توی تلویزیون چشمنداز، یه تلویزیون دیگه هم بود که خانم رستگار بود، خانم رستگار هم شیرازی، زهره رستگار، برنامه داشتیم و اینها شروع کردن یه برنامه‌ای با همین اسامی، سکولاریزم و نمیدونم فلاریزم و فلان. گفتم آقا چرا شما این اسامی رو میذارید که مردم نفهمن چیه منظورتون؟ جدایی دین از حکومت؟ خب بنویسید جدایی دین از حکومت، بعدم بگید مثل کدوم کشور. منی که اینجا نشستم هنوز نمیدونم سکولاریزم یعنی چی. دلیلش هم بهتون میگم، سکولاریزم شما توی چیز بنویس گوگل برات یه توضیح می‌نویسه، ولی وقتی که آقای رضا شیرازی میگه سکولاریزم با وقتی که آقای نوری علا میگه سکولاریزم، حالا خدا میدونه تفسیر و تعبیر اینها چیه. مشکل ما اینجاست. در هر صورت شما نظرتون اولا درباره ایرانی بودن و مسلمان بودن به اصطلاح وجه مشترک داریم. ببینید این مسلمان بودن الان خیلی روش بحث میشه که ما واقعا مسلمونیم یا مسلمان زاده ایم. حالا تازه بعد پدرانمون باز مسلمان بودن یا مسلمان زاده بودن. تا اونجایی که من میدونم، من وقتی دنیا آمدم پدر بزرگم مرده بود، پدر من کارایی که انجام میداد، مشروب خوردن، قمارباز کردن، نماز نخوندن، اینا به مسلمانی رابطه نداشت. حالا تازه اگه اون مسلمان زاده بوده، پس من فعلا یه 50% شک دارم. مادر من هنوزم که هنوزه نمازشو میخونه، ولی میفهمه معنیشو، نمیفهمه واقعا نمیدونه. اینو اجازه بدید مثل دوستان بهایی که فکر میکنن خیلی رفتن جلو، 1000 سال، میدونید اونا باور دارن که هر 1000 سالی باید یه امام، یه پیغمبر جدید بیاد. اونا میگن که ما بچه‌هامونو
به 15-16 سال که میرسه میذاریم خودشون تصمیم بگیرن. دروغ محضه. از روز اول این بچه ها رو تو کلاس های جمعه و کلاس اخلاق و فلان اینا با باهائیت بزرگ میکنن. مثل این میمونه که من همه چی رو به شما نشون بدم با رنگ سفید، بعد یه سری رنگ سفید بذارم جلو بگم حالا هر رنگی رو میخوای انتخاب کن. اینو کسی که فورد رو ساخته بود شکایت کردن مردم که آقا چرا همه ماشینا سیاه، گفت که شما هر رنگی میخوای میتونی انتخاب کنی تا اونجایی که سیاه باشه. این از این. پس وجه مشترکی من نمیدونم، شما اگه میگید مسلمونیم وجه مشترک داریم، یعنی من و شما باید به اون وظائفی که اسلام شیعه مخصوصا گفته، که خود شیعه یه بدعتیه توی سنی و توی دین اصلیشون مکافات دارن اصلا. یعنی اگر امروز حضرت علی زنده بود با ما شیعه ها مشکل داشت، اگر حضرت محمد زنده بود با ما ها. پس اونجا نر. اجازه بدید من این دومی وجه اشتراکمون رو خط بزنم، بیایم درباره ایرانی بودن صحبت کنیم. والا اگه بگی آقا شیرازی بودن، ایرانی بودن، تهرانی بودن مهم نیست، فوری میگم بهت گفتم این پدر سوخته سربی کمونیست جهان وطنی ها. ببین آقا خانم، نه، ما وقتی که توی ده باشیم فکر کنیم همه دنیا این ده هست، اون ده رو دوست داریم. وقتی که بزرگتر بشه، گاهی وقتی بفهمیم عممون، خالمون، پسردائیمون توی شهریه، توی ده دیگه است، بریم بیان اونجا رو هم دوست داریم. حالا ممکنه این زمستون دوست داشته باشیم، اونو تابستون دوست داشته باشیم. وقتی دو تا کشور رفتی، سه تا کشور رفتی، 10 تا آب و هوای مختلف دیدی، ببینی ای بابا درست اینجام اسمش ایران نیست، ولی این خاکه همون خاک، کره خاکیه دیگه. اینه که دیگه امروز میگن آقا دنیا شده مثل یک دهکده و ما همگی مردم این دهکده جهانی هستیم. پس اون ایرانی بودن هم به عنوان وجه مشترک ازش استفاده نکن. و اصلا لازم نیست من و شما وجه مشترکی داشته باشیم تا با هم صحبت کنیم. آقا شما میرید توی بار، شما سوار اتوبوس میشی، از اینجا که میخواد بره تو واشنگتن، یه دفعه میبینی با طرف راجع به 5 تا 6 تا موضوع صحبت میکنی، نه ازش میپرسی کجایی هستی. دوتاتون یه زبان مشترک پیدا کردید، انگلیسی، حالا شما زبان دومت سومت، اون ممکن زبان اولش باشه، یه وجه مشترکی اونم انگلیسی پیدا کردید، دارید حرف میزنید. بذارید اینجوری باشه، لازم نیست یه وجوه مشترکی داشته باشیم تا بتونیم سر یه نکته ای صحبت کنیم. شما میخوای راجع به سکولاریسم بگی و برداشت خودت رو از سکولاریسم بگی، بفرمایید. شیعه نیست یا مسلمان نیست یا دین دیگه داره، حق اون گرفته میشه. این موضوع به شخص خود بنده، برای بنده پیش اومده که عرض میکنم خدمتتون. حالا ما نمیتونیم با هم مجادله بی مورد بکنیم، عاقلانه باید فکر کنیم. در این سال 2019 دیگه اون موقعی رسیده که همه اون هم. آقا این چه حرفیه؟ اصل این تلویزیون، اصل این فضای مجازی برای اینه که من و شما از صبح تا عصر با هم مجادله بی خود کنیم. اگه مجادله بی خود نبود که بالاخره به یه جای رسیده بودیم. این برای وقت تلف کردن و مجادله بی خوده. حالا این مجادله رو شما میتونی به عنوان یک کلاب بذاری، میاد طرف توش جوک میگه، یکی میاد تخته بازی میکنه. اتفاقا دیدم این رستوران فلیم، شعله، در لس آنجلس یه همچین برنامه گذاشته. قبلا هم آقای ستار دلدار مسابقه تخته و اینا میذاشت، حالا اگر بشه با اون دوستمون صحبت میکنیم ببینیم که این مسابقات چجوری و اینها، و برنامهاشون رو نگاه کنید. در هر صورت این شما میگم آزادانه میتونی بیای صحبت کنی و قرار نیست مجادله باشه. مجادله اگه منظورتون یقه همدیگر رو گرفتن، من یکی که از اون مرز گذشتم و باور دارم که شما هم از اون مرز خیلی زودتر از من گذشتید که به خاطر یه اختلاف نظری با یک کسی یقهشو بگیرم، آخرش میگم آقا شما درست می. شما درست می. ما اگه بدهی داریم با شما، بگید بدهی چنه، چک بنویسیم بهتون بدیم،
ولی مطمئن باشید چک ما مثل توپ بسکتبال باونس میکنه میاد بالا. این چک میگن وقتا تو ایران میگفتن چک برگشتی، ولی اینجا میگن چکش باونس شد. باونس شد، شما یه توپی رو که میزنی زمین باونس میکنه بعد نمیدونم. در هر صورت مجادله همینه. من یه چی میگم، شما یه چی میگی، امیدمون اینه که یه نفر دیگه از حاصل این مجادله که شما میگید که بی خود یا با خود یه برداشتی داشته باشه، اگه تا امروز یه سوالی براش مجهول بوده سوالش معلوم بشه. ما باید سعی کنیم کلمه یهودی، بهایی، زردشتی، هر دین دیگه هست اپلای کنه برای پرزیدنسی، اپلای کنه برای شاهی، برای هر چی دوست داره اپلای کنه. جلو من به کسی از من داره بگیره، چون ایران متعلق به بندم هست. جبرته بنده چیزی الان در ایران ندارم که بخوام داد بیداد کنم، ولی به طور کلی یه قسمتی از پارتی ایران متعلق به منه و برای من فرق نمی کنه، ترک، لور، عرب، فارس، هر کی میخواد باشه، ولی تو یه قسمت مشترک این ما نمیخوایم کسی بیاد که قسمت دومو بدیم به اون. باید یکی باشه که در یه قسمت مشترک باشیم. هر موقع ما تونستیم در یه قسمت مشترک باشیم قضاوت عادلانه میشه. من واقعا دیگه سعی نمی کنم به شما تلفن بزنم، ولی طرفدار دیدن شما هستم. تلویزیون شما تنها تلویزیون هست که صدای مردم رو میذاره و گوش میده. 7 نفر دارید، منم یه نفرم میشه 8 نفر. اینقدر شما میگید آقا 7 نفر بیننده دارید، نه 8 نفر بیننده دارید. امیدوارم موفق باشید و اگه چیزی من میگم واقعا از روی خلوص نیت میگم. بسیار ممنونم و شما خودتو سانسور نکن. هر وقت برنامه بود صحبتی خاصی بکنی اینجا همونجوری که خودت هم گفتی میتونی بیای حرفتو بزنی، صحبتو انجام بدی و خوشحال میشیم که نظرات شما رو داشته باشیم. و اما همینجوری که بهتون گفتم شما توی گوگل این کلمه سکولاریزم رو یا سکولاریزم رو سرچ کن، اینو مینویسه The principle of separation of the state from religious institution. میگه جدایی حکومت ها از دین و مذهب و مسجد و چرچ و کدوم کشور؟ آقای نوری علا، آخون نوری علا، اسرائیل، آمریکا، همین اروپا که الان تازه انقلاب بزرگی انجام دادن و دوباره دنیا آمده و رنسانس انجام شد و اینها. یک یه پیامم اون روز گذاشته بودید، فکر کنم تو اون گفته بودید من که بالای 70 و دیگه چیزی نیست و اینها. به نظر من شما خیلی چیز نکن چون بالای 70، ببخشید اینو میگم. من یادم فکر کنم مادر بزرگ من از 50 رفته بود کفن خریده بود، این بیچاره هر وقت میومد خونه ما با خودش می آورد، میرم خونه عمم با خودش می برد و میپرسیدیم این چیه، میگو که این کفنمه که هر جا مردم کفنم همرام باشه. ایرانی ها اینجوری فکر میکرد. اینو با بذاری کنار، اینجا طرف 80 تازه میره یه کورس جدید میگیره توی نمیدونم فلان دانشگاه، توی همین این کامیونیتی کالج ها میگه یاد بگیرم چجوری با کامپیوتر کار کنم، چجوری با دوربین کار کنم، چجوری با چیز کار کنم. در صورت به نظر من شما یک کمی به نظر میاد افسرده شدی و ولی اونو که میگی من آقا تو ایران چیزی ندارم که بخوام براش دعوا کنم، این باز برمیگرده برنامه آقای مینوی رو اگه نگاه کنید، گفت ما ایرانی ها یه ضرب المثلی داریم، میگیم که دیگه که برای من نمیجوشه سر سگ توش باشه. من به یه دوستی که این عکسا رو میفرسته که بچه‌ها دارن تو آشغال چی جمع میکنن اینا، گفتم ببین اگه امشب حکومت بیفته، اون حکومتی که شما میخوای آقا رضا پهلوی پرست ایشو بره، شما فردا صبح میری اونجا؟ خب نمیری که، شما که نمیری آقا چرا خودت اینقدر عذاب میدی؟ ولش کن، بذار مردم اونجا هر تصمیم میگیرن. در اصل این نظر منه، ولی شما میتونی نه از صبح تا از عکس بفرستی. یه دوستی ما که تازگی با خانم شبنم خانم که تازگی با فیسبوک آشنا شده روزی 300 چی میفرسته. میگم شما فکر میکنی با این فرستادن اینا آزاد میشه؟ این همون دوستیه که میگه
دوستای من مثل دوستای شما نیستن ها، دوستای من براندازن. راجع به هفت بیننده و اینها هم ما اینو میگیم، برای اینی که به قول شیرازی ها کپ مخالفین بسته بشه. ما خودمونم میگیم آقا برنامه ما مزخرفه، وقت تلف کردن، آخرین قسمتی که شما میذاری اینی که جایی کاری نداری، برنامه نداری، میشینی تلویزیون نگاه میکنی. اینجوری دیگه طرف نمیتونه بگه آقا، میگم آقا طرف برنامه زنگ زد سر همین جریان آقای غلام حسین مصباح و بهبانی معتاد و اون آقای دکتر جلیل بهار، گفت آقا من از این برنامه هیچ یاد نگرفتم. گفتم خانم یاد گرفتی؟ گفت نه یاد نگرفتم. گفتم خانم اگه دعوا نکنی من یادت میدم که یاد گرفتی. حالا یه لیوان آب سرد بنوشید شما. بهش گفتم حالا خوردی آبرگاره؟ گفتم شما یاد گرفتی که از این برنامه من چیزی یاد نمیگیری، درسته یا نه؟ ما یاد میگیریم، نمیفهمیم، مقابله میکنیم با یاد گرفتن. آقای فرخ پیامی گذاشته، دو تا 3:17 ببینیم چی میگه. لابد خبر قطع شدن برنامه رو میخواد بده، خبرهای بد نده. 1:49 الو سلام پارسای عزیز، فرخ هستم. نمیدونم اشکال شما توی پخش برنامه چیه، کامپیوتراتون هست یا، ولی من فکر میکنم از اینترنته. من اینترنتی که دارم وای فای با اون دارم استفاده میکنم و اغلب هست و شاید نمیدونم اگه درست باشه یا نه، شما از وای فای استفاده کنین یا میتونین حتی از ساتلایت اینترنت استفاده کنین یا مثلا ورایزن اینا، شاید این برنامه دیگه قطع نشه. حالا یک پیشنهاد بود کردم، خسته نباشه، خدا خیلی ممنون. من تا اونجایی که میدونم این وای فای از موقعی آمد که راوتر آمد و ما بی سیم شدیم، و الا اون موقع هممون باید با سیم می نشستیم بغل مودم و وصلش می کردیم و اینها. بعد برای اینکه بتونین موبایل باشین موف کنین این ور اون ور، وای فای اومد. برای چی هم استند میکنه نمیدونم، ولی کلمه وای فای که شما میگی، این سیستم ما هم ابیلیتی هم توان این رو داره که بدون سیم وصل بشه با مودممون، هم توان یا هم سوراخی داره که به قول اون دوستمون E45 چیه اونو وصل کنه، JR45 با اون وصل بشه. یادت باشه اتفاقا اگه خودت خواستی برنامه بذاری، برنامه های تلویزیونی و استدیو اینا رو پیشنهاد میکنن، اصلا ریکومند میکنن، یعنی یه جوری مثل دستوره که از وای فای استفاده نکنی، چون وای فای هزار تا چی جلوشه تا قطع و وصل میشه. ولی شما که تو ویرجینیا هستی، این برف اومده، یخ بندونه و این کیبلا و اینها میدونی، تازه 2-3 روز پیش با وجودی که حالا فایبر آپتیک هست و اینا، ولی همه اینا دوباره همون زیر زمینه. یعنی اگر یه دوست ما که مثلا تو کار کانستراکشن راه و ساختمان بکو یا اون بیل مکانیکیشو زده باشه، سیما رو کشیده باشه بالا، اصلا همه قطع میشه. وقتی شما قطع میشی مودمت، حالا چه وای فای باشه چه نباشی. بعد شما الان چند مدت برنامه های منو ببینی، ما همچین اشکالی نداشتیم. این 2-3 روزی که یخ و برف و یخ بندون و اینا هست و این محل جدیدی که ما اومدیم که محل قدیمی هست و درخت ها بزرگه و اینا، دو بار تا حالا که یه بار اون اشکال رفع شد و اینجوریه. نه نه نه، وای فای اصلا استفاده نکن، ناگفته نماند. دستگاه های جدید، تبلت، اینا اصلا جایی نداره که شما بتونی با سیم استفاده کنی. به همین خاطر به شما پیشنهاد میکنن با تبلت. و تبلت میدونید اصلا کلمه تبلت به ایرانی میشه لوحه، حالا لوحه اگه عربیه برید دنبال چیزی بوده که وقتا برمیداشتن میبردن مدرس میدونستن، یا اون ادوبی میشه خشت، خشت که میزنن، قالب که میزنن، تمام این کلمه. مثلا اندروید اون کامپیوتر آدم آهنی های کوچیکی بوده که ساختن اینا. در صورت نه این نیست عزیز من. حالا ببینم پیام دومی چی میگه، امیدوارم بگه درست شده. ولی تنها کاری که من کردم اینجا نوشته بود یه وبسایتی داره سیستم شما را اسلو میکنه و با زرد این بالا اومده بود نوشته بود، بعد گفت میخوای استاپش کنی، فایرفاکس بود. و
اصلا کلشو بستم. حالا فکر کنم درست شده. ببینید دوستان دیگه چی می‌نویسن. دوباره شما 3 و 24 دقیقه پیام گذاشتید، ببینم این پیامه چی میگه. 40 ثانیه. الو پارسا جان، من میبخشید مسیجی که گذاشتم این تلفن من هی چیزای دیگه میاد جلوش رو میگیرش که من قطع کنم، میبخشید. و در ضمن میدونم شما اینترنت بیزنس داری، شاید اینترنت های دیگه مثلا وای فای اینا قوی نباشه، ولی من همین برنامه که دارم با وای فای پخش میکنم و کار میکنم، اگه ممکنه یه امتحان. نه عزیزم، شما یک کم راجع به وای فای، یک کم راجع به اون کارت 802 اینا بیشتر بخونی، بعد کار مدیا چیز کن، اصلا کاری به این نداره. بیزینس هم وقتی به ما اینترنت بیزینس میدن، تنها تفاوتی که داره به ما استاتیک آی پی میدن، به شما داینامیک میدن. داینامیک یعنی شما شب خوابیدی همه چیزا که خاموشه، این سیستم شما رو یه خاموش میکنه، وقتی وصلت میکنه یه آی پی آدرس دیگه میگیری. الان برو توی وبسایتی، توی گوگل یا توی باکست بنویس What's my IP number؟ آی پی که مینویسه امروز بگی، پس فردا بگیر عوض شده، ولی مال ما همیشه یکیه، چون ما با اونایی که کار میکنیم اونا باید آی پی نمبر داشته باشن. ولی شما احتیاج به آی پی نمبر نداری، چون فیسبوک، یاهو، چیز یوتیوب اینا با داینامیک هم کار میکنن. حالا گفت اگر مهمان مایی تازه دل باش. شما که میگی من با این پخش میکنم، چند نفر از بیننده به هات تماس میگیرن که بگن قطع شده یا وصل شده؟ یکی از اونها خود من بود. یادت اولین برنامه‌ای که شروع کردی بهت گفتم آقا فرار، این هی قطع وصل میشه، اعصاب آدم خرد میکنه. اون وقت شما نمیبینی، شما تو تلفن نشستی فکر میکنی درسته، ولی اونی که داره از اون ور میگیره هی قطع وصل میشه. اینم که میگی برنامه میاد، بله درسته، بعضی وقتا رو تلفن هستی داری حرف میزنی، یه مسیج که میاد میگه بگو، ایمیل که میگیری میگه بگو. به همین خاطر من روی تلفن دستیم سعی میکنم فیسبوک نوتیفیکیشن نگیرم، ایمیل نوتیفیکیشن نگیرم و اینا رو خاموش میکنم، اصلا اپشو برمیدارم. اپ تلفن رو برای چند تا چیز معمولی ازش استفاده میکنم، یکی تکس، یکی تلفن زدن. دست ممنون و متشکرم، ما از همین گفته های شما، راهنمایی های شما استفاده میکنیم. آقای بختیاری عزیز میگه که نگفتی آقا داراب که شما اسحاق بختیاری رو میشناختی یا نه، چند سال پیش در همین کالیفرنیا فوت شد، بچه خوزستان بود. در سکولاریزم مسئله جدایی احکام مذهبی از سیاست و اقتصاد و الا هر کسی میتونه از خدا و پیغمبر اینا صحبت کنه و اعتقاد داشته باشه. دقیقاً درست میگی. خوشحالم آقای عزیزانم اینجا. آقای عزیزان کجایی؟ چی کار میکنی؟ پرستاری؟ داری دکتر میشی؟ چی شد؟ چه کار خوبی کردی شما از این مدیا رفتی یه مقداری کنار و خودت رو راحت کردی؟ ببین آقای فرخ عزیز، شما که اینجا هستی، من و شما، من داد بزنم شما تو فارس چرچ منو میشنوی، پایین رود سبه، منم بغل رود سبه. آقای اکبری الان از آلمان میگه خدا رو شکر همه چیز درست شد. یه اشکالی اون بود که نوشته بود که یه وبسایتی داره سیستم شما رو اسلو میکنه، و من اتفاقا اگه بخوام سیستم جدید بخرم میرم توی این، یا زنگ میزنم به خود دل، یا میرم توی این مایکرو سنتر میگم ببین من یه قوطی میخوام این آپریتینگ سیستم داشته باشه، ویندوز 7 هم میخوام، ویندوز 10 و 8 و اینام نمیخوام، نه اینم که از بس خودشون افتضاح بود درست نکرده، ویندوز 7 میخوام، ویدیو کارت اینو میخوام و هیچ پروگرامی نمیخوام. دوستان یه روز از بچه‌تون، از داداشتون، از دوستی که وارده بپرسید، بگید کامپیوترتون رو ببره نشون نگاه کنید، ببینید چه پروگرامایی داره کار میکنه. حتی اسمایی که مینویسه شما بلد نیستی و من و شما وحشت میکنیم که اینو خاموش کنیم یا نکنیم، چون اگه خاموش کنیم یه سیستم، یک قسمتی از سیستممون از کار میفته. روزگار غریبی است واقعا. اینا آمدن مثل اینکه اینا از یه کره دیگه اومدن،
نفوذ کردن اینجا، حرف زدنشون هم با ما فرق میکنه. در هر صورت اگر یه روزی تصمیم گرفتی برنامه های خوب و چیز داشته باشی، اولین کاری که میکنی وای فای یا بی سیم رو بذار کنار، بیا سراغ وایرد. بعدم اون تازه کیبل هم بهت گفتم JR45 میگه E5 داره، CAT5 CAT6 اینا همه رو بخون. یکیش از این ور از این ور چی میفرسه، یکیش فقط مثل دیود و اینا از این ور میفرسه. خیلی با هم صحبت میکنیم. آقای بختیاری عزیز، ما میگیم اینا میگن سکولاریزم جدایی فلان، در عمل عمل نمیکنن. شما کجا هستی؟ کدوم کشوری؟ اون کشوره دین و حکومتش از هم جداست؟ اگه دین از حکومتش جداست، کریسمس چرا تعطیلین؟ چرا تعطیلین؟ پس نشون میده مسیحیت تو اون کشوره با حکومت یا داره رو حکومت فشار میاره. اون وقت اگه اینجوری باشه، بخوان مساوات باشه، چرا عید کلیمی ها تعطیل نیستن؟ چرا عید مسلمان ها؟ الحمدلله مسلمان ها که عید ندارن، همش میخواد تو سر هم بزنه. چرا عید دارن؟ عید فطر دارن، عید نمیدونم قربون دارن فلان اینا، بالاخره اسمش عیده. چرا اون روزا رو تعطیل نمیکنن؟ اون وقتی برمیگرده به اون دوستمون که دوست داداش منم هست و میگه که مسلمان و کلیمی و یهودی و همه اینا باید مساوی باشن. نیست آقا، مساوی نبوده، نیست، نخواهد. و اما خوشبختانه من فقط روشن و خاموش کردن کامپیوتر رو بلدم، بهترین کار همیه. و به شما یه چیزی رو بگم آقای اکبری، 99% مشکلات کامپیوتر و سیستم با همین روشن و با همین خاموش و روشن کردن درست میشه. تقریبا مثل ما که شب میخوابیم، صبح که بلند میشیم واقعا دوباره روز از نو، روزی از نو. اینا هم وقتی شما خاموشش میکنی، همه چیز رو میاره رو آرامش و اینها، بعد دوباره سیستم رو راه میندازه. دوباره در طی روز آشغالا رو جمع میکنیم داخلش، هر کدومشون دارن، یکی داره سرک میکشه، یکی با دوربین، یکی با ضربین، یکی میخواد ببینه سوربی چه کفشی خریده، منم تبلیغ کفش کنم، چه سیمی خریده اینا. دوباره اینا رو خاموش کنیم از نو. و همشون هم میگه میخوای تبلیغا رو برات آف کنم؟ میگی بله، ولی دروغ میگه. میگی میخوای نمیدونم چیزای مزاحم رو برات چیز کنم؟ میگی بله. خودش از همه مزاحم تره. در هر صورت اینم از این یه ضرب المثلیه، البته به اصطلاح در مثل مناقشه نیست، ولی میگفتن که توفیق اینو نوشته، بیچاره آن که گرفتار عقل شد فرخ که تو فکر وای فای و اینا هست، خوشبخت سربی و این آقای اکبری که خر آمد الاغ رفت. خودم هم میگم که یه وقت به دوستان بر نخور. دستم ممنون و متشکرم که با ما بودید و هستید. ساعتم 3:58 دقیقا، والا گفتنی ها خیلی زیاده. قده چی میگو؟ گفتنی ها خیلی زیاده، قده نمیدونم چی های اون شعری هم بود، میگو گفتنی ها کم نیست، من و تو کم گفتیم. ولی این جالبه که الجزیره میگه که اولا فاکس نیوز تو آمریکا ایراد گرفته به لباس پوشیدن یه خانمی، حالا نمیدونم فرماندار یه جایی بوده، نماینده مجلس چی بوده. باورتون میشه آمریکای قرن 21 فاکس نیوز که خودشون ام الفسادن، خودشون به زنا تجاوز میکنن، از اون رئیسش گرفته، از اون گویندش آقای بیل اورایلی گرفته، 10 تا حالا اینجوری بودن. حتی یه خانم ایرانی به نام رودابه بختیاری یا رودی بختیار رفت اونجا کار کرد، بهش دست درازی کردن یا هرچی، رفت سو کرد، میگن $3 میلیون گرفت و رفت. برید بخونید. اون وقت فاکس نیوز میاد ایراد میگیره از لباس پوشیدن یه خانمی تو آمریکا. حالا اینه شما داشته باشی، این بیچاره رو کشتن، پخپخش کردن خبرنگار واشنگتن پست، که البته خودش هم یک کمی چیز بود، خیلی هم دشمن ایرانی ها بود حقیقتا. حالا بعضی ها میگن نه، این فقط دشمن آخوندا بوده، دیگه شما هر جور خواستید تفسیر کنید. این خانم نامزد اون آقای جمال خشوقجی
که رفت توی سفارت عربستان در ترکیه و تیک تیکش کردن، توی چاه اسید انداختنش، هرچی. آمده میگه که فیانسه، یعنی نامزد، میگه خشوقجی فیانسه از ایو، ایو هم که همون یونایتد یوروپ دیگه، یا به اصطلاح کشورهای اروپایی، که put human rights before economy، میگه بیاین حقوق بشر رو بهش ارجحیت بدید تا اقتصاد. همین که من دارم اینو میخونم، خدا وکیلی شما خندتون نمیگیره که این خانومه فکر میکنه که این میگه، اونا هم از فردا میگن این خانم راست میگه، ما بیان حقوق بشر رو به اصطلاح چیز کنیم، بذاریم بالای صفحه و بیشتر حقوق بشر رو رعایت کنیم. هر جا پول باشه این کشورها میرن، حتی مخصوصا اروپا. الان اروپا با آمریکا در افتاده سر پولی که میتونه از ایران بسازه. ساعت 4:01 است، روز چهارشنبه، 4-4-4 چرخ هم لازم دارید برای برف و اینها. ما باید بریم بیرون و خیابونا رو تمیز، همینجوری که نشسته بودم میدیدم این کامیونا میان اینجا رو تمیز میکنن اینها. و این پدر من اینجا که بود وقتی زنده بود میگفت شماها این نق میزنید که مالیات میدید، ولی دارید میبینید این ور دارن میسازن، اون ور دارن تمیز میکنن. و خود آمریکایی‌ها میگن Now I know where my tax money is going، یعنی من حالا میبینم که مالیاتی که میدم کجا خرج میشه. اول ماشینایی که کانترکتوری شخصی هستن که اونا هم برای ویداد کار میکنن آمدن تمیز کردن، و ماشین خود ویداد آمد. از دیروز داشتن یک آب نمک یا لیکوید، یه محلول شیمیایی میپاشن تو خیابونا که وقتی برف میاد این بازش مثل نمک میریختن دور جوتی پالوده و اینجوریه. در صورت اینم ماجرای زندگی در آمریکا. وسایل تفریح جدید در عربستان دوستمون فرستاده، ویدیوهای زیادی فرستادن، نوشته‌های زیادی هست. جمعه شاید من یه ساعت برنامه زیادتر و فوق‌العاده بذارم برای خودم واقعا با شما، سربی با مردم. بعدش خانم اجلاری رو داریم از پاریس، بعدش آقای امیر حسین لادن رو داریم، و فکر میکنم که نه مطمئنم برنامه جالبی خواهد بود. شما هم میتونید در تلویزیون مردم برنامه داشته باشید و به امید روزهای بهتر. ضمناً اگه اون دوست همشهریمون توی پیاماتون گفتید که آدرس منو میخواین، شما به همون آدرس قدیمی هم اگه بفرستید تا یک سال فوروارد میشه اینجا، ولی اگه ندارید یا یه تکس برای من بفرستید به همین شماره تلفنی که زنگ میزنید 202-695-2573، یا یه ایمیل بفرستید به info@mardomtv.com یا ایمیل به usa.sorbi@gmail.com که اصلا امکان فراموش کردنش نیست. کجا هستیم دوتامون؟ USA. یه نقطه بذار که USA با سوربی قاطی نشه، سوربی هم sorbi@gmail.com. شما هم میتونید با ما تماس بگیرید، صدای شما، صدای مردم از تلویزیون مردم، اینه اصل و باور ما، اینه. ولی باید همدیگر رو بتونیم تحمل کنیم. آقای پوتین گفته موشک‌های ما خود آمریکا را هم میتوانند هدف قرار دهند. آقای پوتین، ما یه زمانی همون قبلا که روسیه خیلی شلوغ میکرد و اتحاد جماهیر شوروی بود، هی میگفتیم آقا این چیه و فلان اینها، بعد یه دفعه دیدیم تقش در اومد. 1989 بود، 90 بود، کی بود، هیچی ندارین، گشنه هستین، گدا هستین، ماشین ندارین، برو آقا تا هم تو رو خدا. نمیدونم چند روز پیشم داشت کاراته کار میکرد، ضربه خورده به صورتش اینا، گفته اب نداره من ضربه میخورم ولی تمریناتمو ادامه میدم. دوستان عزیز، باز هم از اینکه با ما بودید ممنون و متشکرم از شما، و به امید اینکه فردایی بهتر و آینده روشن‌تر در انتظارون باشه، روز روزگار بر شما خوش. مرسی.